خب تنظر ما یه لایف پسکی مادک دوستا ببخشین یک کمک مسئله تکنیکی است امزو خاطر مجبوری تکی دویمنه را بگیری دویمنه دفعه کستا ایره گفتش مو لایو هم ده توخ کنی که این دفعه کار میدیا یا نمیدیا سی خب یک دو دقیقه بخشش باشه یک کمک صبر کنین امیره Technology is not our friend today. خب این دفعه دنظر ما آوازی کو نمیدیا that's really good آقا جاوید اگه مور ایمیل کنی باز ما بهتون دا پیجی شما من بهتونم بیزنم فرستادم ایمیل آمادک؟ باید آماده باشه. This is our first time trying to do it like this, so your patience would be much appreciated. So بخشش باشه دوستا یک کمک دقیقه دیگه هم صبر کنین hello, 33 people watching us. Come on, Joe, sing a song or something while we're waiting. I wish I could. Zindagi. Okay, I think should be fine now. Excellent. Hopefully it works because I'm just okay. So we are actually live on our Facebook page as well. Facebook page از ما live شده امزو خاطر یک دقیقه بخشش باشه مامی موبایل را آماده کنم که معلوم شنه خب اینجا هم کار میدیا فیسبوک پیج از ما I think که کار میدیا hopefully I think technical problems. یک working. Just give me a sec. Okay, I think we are set to go. We're ready to go. Let's go. ماشاءالله بعد از نیم ساعت کسته دوباره جوش تک خب به نام خدا سلام دوستا امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین امروزی برنامه ریزر داره خانم کیت جکسن است خد از مو در مورد ویزاهای پارتنر و فیملی ویزا کسته یک کمک اپدیت میده یک کمک معلومات میده و سوالایی که شما دارین میتونین سوال کنین و بعضی سوالا که من نوشته کردم باز اونا هم سوال منی دیگه در مورد refugee و humanitarian visa یعنی ویزاهای refugee و بشردوستانه گپ میزنیم مثلا bridging ویزا کسایی که 3 ساله 5 ساله داره و دوباره مسئله ویزاهای CSP همون کمیونیتی والا هم کسته گپ میزنیم خب در نظر من سعی کار میده نالی اول شروع منی از یک introduction یک معرفی کنی ما نام است یوسفی ما از انجمن هزاره شمامه اسوسییشن هستم خانم کیت جکسن امروز داره آقای جاوید هم کس در قسمت ترجمان خود از ما کمک منه Kate, do you want to maybe introduce yourself? Yeah, sure. So my name is Kate Jackson, as you've said, and legally I have to say that I'm a registered migration agent and my MARA number is 1281909. Thank you for joining us tonight. We hope that we'll be able to answer a lot of your questions. تشکر. آقای جاوید شما میتونین خود را یک ریزه معرفی کنین؟
سلام به همه. نام جاوید است و من همکار خانم کی جکسون هستم از دفتر ویزا گروپ در خدمت شما هستم. تشکر. This is legal advice, so it's just general information, and we can't answer personal questions about your case, unfortunately. So that's something that's really important to know. در این جلسه ما فقط سوالای معلومات عمومی میدیم، سوالایی که سوال میشه از ما جواب میدیم و مخصوص روی کدام کسی نمیتونیم صحبت کنیم یا مشاوره بدیم. دیگه یک معلومات عمومی است. تشکر. اول کستا شروع منی از قسمت ویزاهای پارتنر و فامیلی ویزا. پارتنر منظور ما که اما ویزاهای همسر و فامیلی ویزا کستا اول کستا تا قسمت زو گم میزنی. یکم پلان را بگی که ویدیو چرخم خواهد بود. از بعد refugee و humanitarian ویزا است و ویزاهای بشر دوستانه. بعد از او در قسمتی CSV درباره ویزاهای کمیونیتی کستا گپ میزنی. اول شروع منی از قسمتی پارتنر و فامیلی ویزا. اگر خانم کی جکسون میتونین اگر یکم معلومات عمومی درباره ویزای همسر یا پارتنر ویزا و فامیلی ویزا اگر بتونین بدین بعد از او کستا سوال را انجام میدین. Okay, sure. So just to explain to people that don't know me, I can understand a fair bit of Farsi, but I can't speak very well at all. So Akram will ask the questions in Farsi. If I totally don't understand, then he's going to explain. خانم کی جکسون ماشاءالله فارسی بلد شده، خیلی زیاد بلد شده. اکثریت گباره که اکرم میگن سوالای را شاید متوجه شدن. دیگه هر کدوم که متوجه نشده که یا نفهمید باز میگه برای اینکه اکرم بتونه که سوال را به انگلیسی هم مطرح کنه. So the first thing to say is that the federal budget is going to be announced on the 6th of October, so in 6 days' time. And so in that, they will be announcing all of the plans, all of the levels for the migration program. So at this stage, we're waiting to see what impact coronavirus and all the other economic factors will have on the migration program. استرالیا بجت را در تاریخ 6 اکتبر اعلان میکنه و ما ببینیم که کرونا ویروس یا وضعیت کرونایی چقدر تاثیرات روی کارهای مهاجرتی گذاشته. So normally for each type of visa, they have certain levels or certain numbers for most of them. So we're waiting to see what those numbers will be and if they will be reduced because of coronavirus. ببینیم که در تعداد ویزاها هم تغییر میاد یا نمیاد به خاطر از اینکه استرالیا سالانه اندازه یا حد دارن، تعداد ویزاها دارن که برای کدام ویزا سالانه چقدر ویزا صادر کنند و ما ببینیم که وضعیت این سال به خاطر کرونا چی فرق میاره. At the moment, unfortunately, there's about 90,000 people who have lodged partner visa applications and are waiting for very, very long periods of time. در حال حاضر حدود 90,000 متقاضی در انتظار هستن، کسایی که کیسای همسری انداختن یا اپلای کردن یا درخواستی دادن ویزاهای پارتنر، اینا کلا منتظر هستن. So there's been some different petitions to the parliament. There's different campaigns to change the system because it's very unfair. به خاطر از اینکه خیلی مدتش طولانی بوده و ناانصافانه بوده، تا حالا دادخواست‌ها امضا شدن و کمپاین‌ها اجرا شدن. ببینیم که آیا اینا تاثیراتی خواهد گذاشت یا نه. So many of our clients, the Hazara community and the Afghan community more generally, many of our clients lodged applications many years ago, so 2012, 2013. If you came to Australia by boat, unfortunately, your family's application will have been affected by Ministerial Direction 80, which means that unless there's a really strong reason for them to process it, they'll be processing in date order. So they're still doing some from 2012 even. اکثریت مشتری‌ها کسایی یا درخواستی‌های
ویزای پارتنر یا ویزای همسری را سالهای وقت درخواستی دادن برایشان. سال 2012 بودن، سال 2013 14 و اینا، خصوصا کسانی که با کشتی وارد استرالیا شدن بدون کدام ویزا و اونا هنوز سیتیزنشیپ خود نگرفتن، همه منتظر هستند و خیلی مدت طولانی را در بر گرفتن کیس های اونا یا درخواستی های اونا. Many people who did their so many of the cases from 2013 and those years who did their medicals before coronavirus started, they've just been waiting now for the visas to start processing again. A couple of weeks ago, Dubai, where most of the visas are processed, started working properly again. So they're catching up now on the work that was put on hold. و کسایی که قبل از کرونا ویروس مدیکال تست داده بودن یا بایومتریکس انجام داده بودن اینا و بعد از او اتفاق کرونا ویروس آمد دیگه تقریبا برای مدتی کیسا اون هولد بود یا پروسس نمیشد، سسپند بود تقریبا، البته کاملا نه. و به همون خاطر اینا که دوباره بازم کارهای شروع شده، زیادتر شروع شده و کارهای اونام زیاد شده. ببینیم که بعد از این کارها انشالله که تمام شود. Medicals are usually valid for 12 months, but in certain circumstances, immigration can choose to extend the validity period to a maximum of 18 months. Medical test 12 ماه اعتبار داره و بعد از 12 ماه یا یک سال وقتش یا اعتبارش تمام میشه و در بعضی مواقع ایمیگریشن میتونه که تمدید کنه وقتی مدیکلز را و اکثریت مواقع اونا دوباره درخواست میدن که دوباره مدیکال تست انجام بدن. Okay, Akram, what questions do you have? Okay, I think you did talk about the new changes to partner visa. Did you? Sorry, I was looking at the questions. No, so they were talking about changing the processing of partner visas so that you had to be approved as a sponsor first, and then you could apply for the actual visa application, but they haven't brought that in yet. آقای جاوید کستا میتونید درباره امضی کستا کمک گپ بزنید از خاطر ازی که ما گفتم یک نوع چنجزایی که در تغییراتی که در قسمت پارتنر ویزا میخواست باید باز اوره کستا از خانم کی جکسن ما پرسان کردم که اگر بتونی میره یک ترجمه کنی. فکر کنم دمو قسمتی که تغییراتی که میخواست اول اسپانسرشیپ شوه بعد از او اکچوال پارتنر ویزا اپلیکیشن شوه که او قرار بود وقت این قانون تطبیق شوه که او تغییر ای بود که اول باید اسپانسرشیپ اپلای میشد یا درخواستی داده میشد، بعد باید اپروو میشد اسپانسرشیپ. هرگاه کسی کیسش اپروو میشد اسپانسرشیپش بعد میتونست که برای خودی پارتنر ویزا اپلیکیشن اپلای کنه که این تغییر به وجود نامد و تا بالا کنه آمده داینده نمیتونیم بگیم که خواد آمد یا نه و کی. تشکر. امی یک سوال دیگه یک سوال نه چندین سوال بوده که ما یه گرفتم در یک سوال جور کردم که مثلا امی وقت زیاد نشنه تمام سوالا جواب داده شنه. بعضی از قوم ها کسته در فیسبوک مسیج کرده بود که بعضی از ناکسته مدیکال شده، بعضی ها کسته مدیکال نشده، بعضی ها در زمان ویروس کسته مدیکال شده بود، سیمی ویروس که همده بود. باز اینا میخواستن که باز ما میخوایم امی سوال کسته دوباره یک ریزه تکرار کنی از خاطر ازی که بعضی دوستا تازه کسته کم مایه. امی آیا کار دمی زمانی ویروس کسته جریان داره یا نداره؟ سوال از ناکسته اینمی بوده که از خاطر ازی که اونا مگفت مو مدیکال کده یا مدیکال هم نکده آیا کارا پیش موره یا نه؟ So it really depends on when the application was lodged. So if the application has been accepted for priority processing and the sponsor is someone who came by boat, or if the sponsor is an Australian citizen or someone who came to Australia by plane, then the case will probably be actively processed, and the average processing times at the moment are around 18 to 26 months. خب بستگی داره که کسایی که پارتنر ویزا درخواستی دادن یا اپلای کردن برای فامیل خود
بستگی دارن که اونا کیسشان دوباره باز شده یا نشده از وقتی که کسانی که در کشتی آمده بود. اما قانون 2013 هستن که 2013 گفت کسایی که تا سیتیزن نشدن کسایی پارتنرشون پروسس نمیشه دیگه. یالی هم کسانی که قبول شدن درخواستش و ایمیگریشن گفتن که کیسایش پروسس میکنیم، بستگی به اونا دارن که اگر اونا مدیکال درخواستی مدیکال چک آمدن برشان و مدیکال تست قبل از کرونا ویروس انجام دادن، بستگی داره. اما رقم که گفتیم که مدیکال چک 12 ماه اعتبار داره و تا 12 ماه را اگر کارهای بعدی اینا تمام شد و دیگه چکینگش تمام شد خلاص شد که ویزا صادر میکنه. اگر که خلاص نشده بود و مدیکال چک اعتبارش خلاص شد یعنی یک سالش پوره شد، البته امور رقم که پیشتر گفتیم که در بعضی مواقع از بعضی کسا را میتونن که مدیکال چک شد تمدید کنن، امکان داره بدون این که دوباره اونا درخواست بدن که مدیکال چک کنن ویزا را صادر کنه اگر کارش تمام شده بود و اگر وقتش زیادتر شود و از اکثریت اونا دوباره درخواستی مدیکال چک میکنن. But the very important thing to understand is that it's not like the old system. The old system used to be that the medicals were only done just before the visa was granted. So that's not the system anymore. So especially for the applications that are lodged online, say, for example, I could lodge an application tomorrow for someone whose family came to Australia by boat, and I could organise them to go for medicals next week. But that would be irresponsible of me because there's no point, because the application isn't going to be actively processed until it's accepted under Ministerial Direction 80. So a lot of our families are saying, you know, just send my families for medicals, so they think that something's happening, or they, you know, they feel happier or whatever. And I always try to explain that that's going to cost money, that's going to put your family at greater risk, and it's a waste of time unless you know that the medical is actually going to be needed within the 12-month period. البته بله پروسسی خودی مدیکال چک هم تغییر کرده، مثل که سالهای قبل این رقم بود، اول کیس پروسس میشد تقریبا دیگه چکینگ ها خیلی اکثریتش تمام میشد و در آخرای چکینگ بود که بعضی کارا میماندک و از بعضی هم تقریبا تمامش خلاص میشد. باز ایمیگریشن درخواست میداد که مدیکال چک کنه، به مجردی که مدیکال چکش تمام میشد حتی بعد از 2 روز یا 1 هفته یا 2 هفته ویزا را صادر میکردند. یالی فرق میکنه سیستم، حالی که از طریق آنلاین یا از طریق ایمی اکاونت ویزای پارتنر درخواستی میشه، درخواست فرستاده میشه، بعد از اینکه پولش پرداخت میشه و ویزا هم ولید شناخته میشه از طرف ایمیگریشن، اتومات برای بایومتریکس برای مدیکالز در اونجا درخواست میدن که انجام بدن. ای به این معنا نیستن که حتما چند روز بعد یا چند هفته بعد حتما کیسای اونا خلاص میشه و چکینگش تمام میشه. یالی چون که ما هم گفتیم فعلا وقت زیاد میگیره پارتنر ویزا اپلیکیشن، اگر حتی اسپانسر سیتیزن باشن یا پرمننت باشن که قانونی آمده باشن، اونا برای خانم خود یا برای فامیل خود پارتنر ویزا درخواستی بدن و نمو موقع برایشان درخواستی میآید اتومات از خود ایمی اکاونت که بایومتریکس و مدیکال انجام بدن. به این معنی است که حتما او وقت انجام بدن، چون که ویزای پارتنر فعلا تقریبا 1.5 سال 2 سال هم در بر میگیره و اگر اونا در اوایل کیس مدیکال انجام بدن، چون مدیکال 1 سال اعتبار داره، بعد از 1 سال که کیسای از اونا اگر تمام که احتمال زیاد داره تمام نشود ویزا نگیرن، از اونا باز درخواستی میشن که دوباره اونا مدیکال چک انجام بده که ای برای مشتری ها میتونه که مشکل ایجاد کنه، هم مشکل امنیتی و هم یک مشکل اقتصادی، چون کسایی که مثلا در پاکستان هستن اونا در کویته هستن باید برن یا در کراچی یا در لاهور یا در اسلام آباد سفر کنن تا اونجا مدیکال چک انجام بدن، دوباره باید یعنی دو بار انجام ندن خوبتر هستن. و کسایی که در افغانستان هستن میتونن در کابل مدیکال چک انجام بدن، از اونها فرق نمیکنه، ولی بایومتریکس در خود افغانستان انجام شدن نمیتونن شود. شکر. Are you finished, Kat? Yeah, cheers to go. So at the moment, there's also some people who are
who have someone with a disability or serious illness in their family. So for a partner visa, what happens in that case is immigration will do an assessment, or the doctor will do an assessment, and they might send a letter saying, look, we've decided that if this person comes to Australia, it's going to either cost a lot for the Australian government to pay, or it's going to take up services or treatment that would prevent another Australian citizen or permanent resident from getting that treatment. So that's something that's also happening at the moment. It's really important that if you have a family member who has a disability, that you speak to your migration agent or lawyer about how that's going to affect the case potentially. در مورد یکی برای تاثیر صحت یکی از یا چندین اعضای فامیل در کیسی پارتنر، اگر که از یکی از اعضای فامیل کدام معلولیت داشته باشند یا مشکل جسمانی خیلی خدای نخواسته بزرگ داشته باشند، این میتونه که برای خود کیس مشکل ایجاد کنه. مشکل چه رقم؟ به خاطر از اینکه اونا وقت اگر خدا نخواسته کدام کس معلول باشه در اعضای فامیل، باز ایمیگریشن ایرم به فکرش میفتن که این چقدر هزینه خواد گرفت وقتی که استرالیا به در اینجا تا یک صحت ازی کامل شوه، خوب شوه، در نفهم شفاخانه باید اینا معالجه شوه و معالجه اینا چقدر وقت در بر خواهد گرفت. اینی هم به ایرم باید کسایی که در فامیلش کدام کسی معلولیت دارن یا مشکل صحی کلان دارن ایرم در نظر بگیرن و با وکیل خود در تماس شوند در این مورد که کدام مشکلی خلق نکنه و رای حل شود. شکر امی. Okay, there was I think there were 20 questions about people who came by boat, and they applied in 2012, 13, 14, 15, 16, 17, and I don't have 2018. And they were actually asking about their permanent residence. They have their permanent residency. They're not citizens yet, but they have applied for their family. Okay, explain. So I know this is the same question, but to just make sure we answer this question like a bit briefly. Okay. دوستا بخشش باشه، بعضی از دوستا که تقریبا 20 تا سوال تقریبا بوده گیرم ما میخواستم پرسان کنم از خانم کیت جکسون که خیلی از کشتی هم ده 2012 این تا 2018 باز اینا پرمننت هسته لیکن سیتیزن نیه، طبعا سیتیزن نشته به خاطری که هر مشکلاتی هسته. باز اینا پرسیده بود که آیا می کارای پروسسی فیملی از مو پیش موره یا نموره. این سوال دخواه اولم گفتی، بازم خانم کیت جکسون ایره یک کمک میتر باز دوباره یک ریزه تکرار مونه. Okay, so immigration has a responsibility to process the visa applications that are received, but it's up to them in what order they process them and how quickly they process them. For the people who came by boat and they are citizens. All visa applications, they have to process them, but it's up to them. They can choose their own strategies for when they process them and how long it takes. ما یکم بیشتر وضاحت در این قسمت میدم، جواب بیشتر میدم، بخاطر که پیشترم که اشاره کردم من فکر کنم فراموش شد که در این مورد صحبت کنم. کسانی که توسط کشتی آمدن، بدون مدرک آمدن و سیتیزن نشدن، هنوز کیسای فامیل خود یا درخواستی های پارتنر یا فامیلی اسپاوس ویزا انداختن سالهای 2012 یا 13 یا 14 یا 15 یا 16 یا فرق نمیکنه، از اونا را در صورتی پروسس میکنن که البته در صورتی که سیتیزن نشده باشن، در صورتی که کدام مجبوریت در استرالیا در اینجا داشته باشن و اونا به فامیل خود نیاز داشته باشن که در زندگی، در امور زندگی کلن کمک کنه در اینجا و این فعلا مطابق تاریخی که کیس یا درخواستی انداخته شده پروسس میشه و امور رقم مثل 2012 13 14 15 16 این رقم و در تاریخش هم ماهش هم فرق میکنه و سالش هم، اما در عموم طبق که تازه کیت گفت ایمیگریشن این مسئولیت داره که کیس ها رو پروسس کنه
و این چقدر وقت در بر بگیره او را ایمیگریشن تعیین میکنه و کدام کیس پیش ببره او را ایمیگریشن تعیین میکنه. So because a lot of people who came by boat didn't have any documents with them, and also because a lot of people have provided fake documents and incorrect information, particularly about their family composition. So immigration has taken some time to go through and collect a whole lot of information and to match that up from Centrelink, from Medicare, from the money that you send overseas, from the information that you put on Facebook. They're matching all of that up, and they're checking that to see whether or not the information you provided in your own application for protection and also the partner visa application is correct. و کسایی که در کشتی آمدن از اونا را خلاصه کسای هم سیتیزنشیپ شانه و هم کسای فامیلی شانه خیلی زیاد چکینگ میکنه یا بررسی میکنه، مثل این که معلومات را از دیگه ارگان های دولتی میگیرن که در دیگه ارگان های دولتی چی معلومات ارائه کرده، چی اسناد ارائه کرده، مثلا در سنترلینک چی معلومات اینا ارائه کردن در مورد فامیل خود، در مورد خودشان، در ویکرودز اما رقم چی معلومات ارائه کردن و از قبل دیگه خیلی سوشال میدیا اینا چی میگن و پولی که اینا فرستادن در کدام کشور برای کی فرستادن، اینا کلا مانیتور میشه و اینا چک میکنن و بعد در کیسایی که اونا در کمپ آمده بودن در اونجا چی گفتن، بعد از او برای دیگه ویزا اگر اپلای کردن درخواستی دادن مثل humanitarian ویزا برای اعضای فامیل خود در اونجا چی گفتن، بعد برای ویزای رزیدنت ریترن ویزا یا ویزای برگشتی اپلای کردن درخواست دادن اونجا چی گفتن، برای سیتیزنشیپ بعدش اپلای کردن در اونجا چی گفتن، یا بعد فرم 80 براشون فرستاده شده که پر کنه در اونجا چی گفتن و کیس پارتنر خود یا فامیلی خود انداختن در اون چی گفتن. اینا رو کلش اینا بررسی میکنن، چکینگ میکنن تا که ببینن معلومات ها در هم دیگه سر میخوره یا نمیخوره. So there's some instructions. It's sort of difficult, to explain what it is. But the minister has said to the Department of Immigration staff that for people who have put in an application and they came by boat, you have to put their applications, basically on hold unless they can prove that there's really strong reasons, medical reasons or other compassionate and compelling reasons for the application to be processed. So if you came by boat and you haven't got citizenship and you're probably not going to get citizenship soon, then it might be a good idea to look at other options potentially for sponsoring your family, like humanitarian visas or there's community support program potentially. قبلا هم یک اشاره کوچک شد در این مورد کسایی که در کشتی آمدن و کسای اونا زود پروسس نمیشه مثل کسایی که سیتیزن هستن یا قانونی آمدن با ویزا آمدن در اینجا، وقتی امکان داره خیلی زیاد در بر بگیره، خصوصا کسانی که دیرتر انداختن در این سالهای اخیر انداختن دیگه. اگر که شما سیتیزنشیپ خود مثلا کسایی که انداختن سیتیزنشیپ خود نگرفتن و احتمال داره که و درخواستی هم ندادن برای سیتیزنشیپ خود، به این معنا که امکان دارن که ویزای درخواستی ویزای فامیل شما خیلی وقت زیاد در بر بگیره. دیگه شما میتونین که اگر بخواید اون رو زودتر پروسس در استرالیا اسپانسر کنه، میتونین دیگه گزینه‌های ویزا را انتخاب کنین اگر شرایطش را اونا تونستن پورا کنن. تشکر. دوستا هستم ما سوالاشم را میتونم بگم. اما تام که در اول ویدیو ما گفتی کسایی که اول جوین نکرده بود پلان مخصوص داره که دوباره تمامی ویزا تقریبا گپ میزنی، ویزای بشر دوستانه و رفیجی پارتنر و فامیلی ویزا را کسته فعلا کسته گپ میزنی. و در قسمت از یک از سوالات انسان ما شاید ما اشتباه کرده باشم، اینجی بود که بعضی از دوستا در 2013 14 15 16 17 18 کسته در کشتی نمداد. منظور اینجی بود که اونا در مو زمان اپلای کرده بود، نه کس کشتی هم ده بود. در زو قسمت کسته تو اشتباه نشنه. خب then I might ask another question. So this is just another question from another قوما. امی در قسمتی چی پرسان کرده بود که اینا اپلای کرده بلده پارتنر ویزا بلده پرا فیملیشی، باز اولاد چی کسته پیداشته در اوورسیز فعلا اونا تمام میشی.
بعضی اینا از این پیش مدیکال چکاپ و بایومتریکس کرده بود. بعضی اینا سوال کرده بود که تمام اسنادهای اولادای رایی کرده برای در دبی برای سفارت استرالیا. باز اینا لنا پرسان کرده که آیا ما دوباره باید مدیکال چکاپ کنی و آیا دوباره باید اینترویو شونه؟ دنزل من میدونم سوال کرده بود. Okay. So congratulations on the new baby, Tabrik. So if your family did their medicals less than 12 months ago, their medicals will still be fine. So yes, the baby will need to go for a medical, and you'll need to provide, send a form to immigration asking them to include the baby in the application. بخشش باشه. اینا گفته بودن که اره 1 سال شده، 1 سال از 1 سال هم کمک زیادتر شده. Oh, the medicals were done a year ago, more than a year. More than a year ago. Yeah. But like I said before, immigration has the discretion. They're able to extend the validity of the periods to 18 months. So it's worthwhile, particularly if your family has to travel to somewhere dangerous. It's worthwhile asking if that could be extended. بخش اکرم ما قبل از اینکه می سوال باز ترجمه کنیم یا جواب بدیم، اسپانسر یا اسپانسرش اینجا سیتیزن هستن یا قانونی آمدن گفتین؟ اونا کسا در این قسمت گپ نزده بود، خالی گفته بود که اونا کسا برای فیملی والا خبر نیم دیگه، زیاد معلومات ندارم. از اونا گفتد که بچه‌ایش در اونج پیدا شده و از همزو خاطر کسا سوال را زیاد معلومات نداده بود. خب در اینجا امور رقم که پیشتر گفتیم بله مدیکال چکش اگر از 1 سال بیشتر گذشته باشه اعتبارش تمام شده و ایمیگریشن اختیار زیر دارن که دوباره تمدید کنه مدیکال چک اینا را، یا اینکه اونا میتونن منتظر باشن تا اینکه ایمیگریشن دوباره از اینا درخواست میکنه که دوباره مدیکال چک کنن یا نه و کیسای از اینا رو فاینال کنن. البته بستگی به شرایط اسپانسر یا خود کیسش هم داره که چقدر وقت دیگه در بر میگیره و در قسمت ما نمیتونیم که جواب بدیم بخاطر که وضعیت از ما نمیفهمیم در کدام وضعیت هستن. و بله اونا اگر که بیبی یا طفل نو در خانهشون پیدا شدن اونا را باید برش پاسپورت همون تذکره اگر افغانی هستن ای اسناد بگیرن، اسناد هویتی را و برای ایمیگریشن در دبی بفرستن تا اینکه اونا هم شامل کیس شود و بله همون بیبی یا طفل جدیدم باید مدیکال چک بدن. And the other thing is that if the sponsor was a citizen at the time that the baby was born overseas, then they can either choose to apply to include the baby in the application, or they can apply for citizenship by descent for the baby and then apply for an Australian passport. بله اونا میتونن که if the sponsor is citizen, did you say it? If the sponsor is a citizen and the baby is born overseas. اگر که اسپانسرش اینجا کسی که اسپانسر میکنه اونا را سیتیزن باشن و بعد از اینکه اینا سیتیزنشیپ استرالیا را گرفتن طفل پیدا میشه، در این صورت میتونن که برای طفل سیتیزنشیپ بای دیسنت درخواسته بدن، یا این قسم یا که میتونه اورم شامل کسی ویزای پارتنر کنن که کسیش با فامیلی با دیگه اعضای فامیلی یک جای پروسس شود. Sometimes, sorry, Akram, I can see you're ready. Sometimes we recommend that they include the baby in their application because citizenship by descent can take up to around 7 months or so. So sometimes it can actually be quicker to include the baby in the application. It doesn't cost anything extra. And then once they'll come to Australia, then you can apply for citizenship by descent for the baby. ایره بعض وقتا ما البته پیشنهاد میکنیم که بجای از اینکه citizenship by descent درخواست بدن برای طفل جدید شامل کسی دیگه اعضای فامیل کنن، پارتنر ویزا کنن خوبتر هستن، به خاطر از اینکه اگر کسی پارتنر ویزا در آخر رسیده باشه که حدودی فرض کنید 1 ماه بعد یا 2 هفته بعد یا 3 هفته بعد تمام کارش قرار انجام شوه و ویزا صادر شوه برای از اونا و چون citizenship اپلیکیشنش امکان داره وقت زیادتر در بر بگیره، چند ماه در بر بگیره دیگه، اگر که شامل کسی پارتنر کنن اینا را آسانتر و زودتر انجام میشه و
کدام فیسی هم نداره برای از اینکه شامل کیس پارتنر کنه و برای سیتیزنشیپ اگر اپلای کنن باید فیس رایده پرداخت کنن. تشکر. I think there were some more questions about از اینکه بعضیا برای پارتنر ویزا اپلای کرده، مثلا بیشتر از 24 ماه کسته منتظر است، اینا کسته باید چی کار کنه؟ So البته again, sorry for interruption. So they have actually done their medical checkups and everything, like everything's good to go, but they're just waiting. It's been more than 24 months. Okay. So the important thing is to keep immigration updated. So make sure that you send them regularly, you update them with evidence of your genuine and continuing relationship, so that then it's easier for them to make a decision more quickly, because they don't have to come back to you and say, okay, it's been 6 months now, please send us some new information. Make sure that your police checks are valid if you needed police checks. Just make sure that all of the documents and everything is ready so that immigration doesn't have to chase you. خب وقتی که کس البته زیادتر برای کسایی صدق میکنن که سپانسرش اینجا قانونی آمده باشن یا سیتیزن باشن و فهمیده شود که کسای ازنا دمو مدت تمام میشه و کشتی والا نباشن. خلاصه دیگه اینا هر چند ماهی اگر که بتونن معلومات یا مدارک بیشتر بفرستن تا ای که برای ایمیگریشن ثابت کنن که از روز اول که کیس انداختن تا حالا هم تا رابطه زناشویی اینا خوب مستحکم و دائمی هستن و بودن. او میتونه خیلی مدارک باشه از قبیل میتونن که تاریخچه تماسهای خود بفرستن که نشان بدن اینا میشه هم دیگه تماس میگیرن، صحبت میکنن، هم دیگه خلاصه دوست دارن و از نگاه مالی اگر هم دیگر حمایت میکنن میتونن رسیدهای پولی که فرستادن اونا رو بفرستن و کدام مدارک دیگه ای که ثابت کنه رابطه اینا خوب بوده و هستن. و در موردی که از وقتش زیادتر تر میشه، خب بعضی اپلیکیشن یا بعضی درخواستی از تاریخش زیادتر تر میشه، شاید از بعضیا کدام مشکلی باشه یا ایمیگریشن در کدام قسمتی مشکوک باشن و چکینگ بیشتری بخواین که انجام بدن. بستگی به کیسی شخص داره. یک فقط معلومات عمومی میتونیم بدیم، ما نمیتونیم که از کسی را تا که پیش خود ما نباشه بگوییم که چی مشکلی خواد باشه در کیس. So Akram, you said that case had been processing for 24 months. So if possible, people should check on Home Affairs websites, because they have the standard processing times for each visa application. So if you just type in subclass 309, then it'll come up. At the moment, like we said, 90% of applications are finished within 26 months. So what that family should do is wait another 2 months, and then if it hasn't been finalized and immigration aren't actively processing it, they're not in contact with the family, they could consider making a complaint. Immigration has its own complaint department called the Global Feedback Unit, and you can fill in a form on their website and make a complaint. بله، ویزای پارتنر البته وقت دارن که چقدر در بین کدام مدت را تقریبا 90%ش خلاص شود، تمام شود و این میتونن که در اینترنت هر کسی کیس انداخته ببینه و از حتی خود ایمی اکاونت هم میاد. البته این حد اوسطی وقتی که در نظر گرفته میشه از طرف ایمیگریشن خیلی زود فرق میکنه، گاهی کم میشه، گاهی زیاد میشه، گاهی مثلا 20 ماه الی 26 ماه میشه، گاهی 15 ماه الی 20 ماه میشه، گاهی 14 ماه الی 18 ماه میشه. خیلی زود فرق میکنه ویزای پارتنر. دیگه احیانا اگر از کسی از وقتش زیاد تیر شده بود و جای نگرانی بود که چرا نشدن، اونا میتونن که شکایت درج کنن از طریق Global Feedback Unit. در وبسایت اگر برن میتونن فرم پر کنن، شکایت درج کنن. تشکر. یعنی در یک قسمت دیگه ما امو کسایی که
یک چند سوال البته در بین میسیج هم است، بس دیگه دوستا هم پرسان کرده بود در قسمت از که بعضی دوستا در اندونزیا، در آذربایجان و در دیگه کشورها است که از طریق UNHCR کسی میخواید قانونی در استرالیا باید. واضح نمیگه که ما اینترویو هم کده، مدیکال چیکاپ هم کده، اما به خاطر کرونا ویروس کارهای ما تقریبا معلوم نیه. از مو کسته چیز کار میشه؟ این سوال در نظرم چندین بار من اینجا آماده گم، زو خاطر اگر بتونین جواب بدین خیلی خوب میشه. Okay, sure. So unfortunately, because of coronavirus, a lot of things have been put on hold. So there's approximately 4,000 people around the world who've been granted humanitarian visas. But because you don't actually become a permanent resident, most humanitarian visas are well, they're all permanent, but you don't actually become a permanent resident until you've entered Australia. So for that reason, they're not able to enter Australia yet until the travel exemptions change, travel restrictions change, sorry. البته برای ویزاهای بشردوستانه هستن و کسایی که از طریق ویزای بشردوستانه ویزا میگیرن از طریق UNHCR یا از استرالیا اگر اسپانسر میشن یا پروپوز میشن، اونا ویزاهای دائمی میگیرن. درست است، ولی تا وقتی که وارد استرالیا نشدن اونا نمیتونن که شهروند دائمی استرالیا به حساب شود. از همون خاطر یعنی قیودات به خاطر کرونا، قیودات سفر برای از اونا رو اجازه نمیدن که وارد استرالیا شوند. دیگه اونا نمیتونن که مثل کسایی که ویزای پارتنر میگیرن بتونن باید داخل استرالیا. منظور ایه که باید هر زمانی که sorry, this is a relevant question. Yeah, so do they have to باید اونا صبر کنه که تا امی قیوداتی که دولت استرالیا اشته امی خلاصن از بعد اینا رو میخواین؟ Well, they have to, well, they're the people who've already got the visas, they're waiting, right? So the second part of my answer is that the people who haven't got a visa yet, but they've had their interviews, they've had their medicals, everything's looking good. Hopefully, they'll get their visas soon. But as I said before, we're waiting until the 6th of October to find out the federal budget, what the planning levels are going to be. So whether they're going to keep the same number of refugee and humanitarian visas available each year, or whether they're going to change that. So yes, they have to wait, unfortunately, but yeah, we're not sure exactly how long they're going to have to wait. But humanitarian visas are unfortunately not a massive priority for the government at the moment. بله، ویزاهای بشردوستانه فعلا متاسفانه در اولویت قرار ندارن و زیاد اینا دنبالش نیستن که زود پروسس کنن و کارش تمام شود. کسایی که تمام کارش خلاص شده اونا باید منتظر باشن تا که ویزایشان صادر شود. ما باید منتظر باشیم تا 6 اکتبر را که اینا اعلان کنن فدرال بجت، ببینیم که چی تغییراتی به وجود میاد و به وجود میارن. شکر. دوستا یک قسمتی دوستا کسا درباره سیتیزنشیپ کسا پرسان کرده. در سیتیزنشیپ کسا امروز فعلا گپ نمیزنی از خاطر زی که مورد ویزاهای قسمتی سیتیزنشیپ خیلی کی از طریق کشتیم نه پرسان کرده. خیر ایره کسا یک موقع دیگه کسا دربارهش گپ میزنی. Just one more question. I think there are many questions in the chat that are there any like refugee or humanitarian visas for people who are living in Indonesia at the moment? آیا گو ویزای برای کسایی که در اندونزیا هست اونا میتونه اپلای کنه یا نه؟ یا مثلا میگفت که قیودات اشته بود که بعد از خبر نیم که از کدام سال که آمدین شما بلده استرالیا اپلای نمیتونین. اگر میره توضیحات بدین بسیار خوب میشه. So it's a big complicated answer. So basically people can definitely apply for humanitarian visas and refugee and humanitarian visas. Ideally, if people have
family or good friends in Australia that could sponsor them, then that makes a big difference, because the Australian government prioritises people who already have settlement support in Australia, and also people who are happy to go to regional areas. They're the priorities at the moment. کسایی که در اندونزی هستن، البته ما یکم معلومات یکم زیادتر میگم این باره. کسایی که قبل از جولای 2014 در اندونزی رفتن با سازمان ملل راجستر کردن، اگر اونا شرایط ویزای کمیونیتی سپورت پروگرام یا CSP را بتونن که پورا کنن، میتونن درخواست کدام اگر اسپانسر اینجا کسی اسپانسر دارن که بخواین پروپوز کنن اونا را، و از دوستایش فامیلایش کدام بیزنسی شناسی از این طریق میتونن که اسپانسر کنن. و کسایی که بعد از جولای 2014 در اندونزی رفتن، البته برای افغانیا فقط در اندونزی رفتن، اونا واجد شرایط ویزای CSP یا کمیونیتی سپورت پروگرام نمی باشن. البته میتونن که از ویزای بشردوستانه درخواستی بدن، کسی که در استرالیا اینجا نفر دارن و برای سیتلمنتش کمک میکنن، حمایت میکنن که آمدن به اینجا نشان بدن که باردوشی دولت نمیشن و کلا میتونن که در اینجا جایگزینی تا که آمدک میتونن جابجا شون با آسانی و مردمایی هستن که کمک کنن. ولی چانسش در کل هیومانیتریان کم هستن و ویزاهای متعددی وجود داره. البته ویزاهای استرالیا که متاسفانه اکثریت ویزاها را شرایطش افغانیا نمیتونن پورا کنن. اگر بتونن شرایطش پورا کنن، بله از ویزاها میتونن درخواستی بدن. So for people who want to apply for refugee and humanitarian visas, maybe Joed, you can give them some more information about the community support program. But for the global special humanitarian program, it's possible to lodge an application online on the Home Affairs website. People can do that now. So that might make it easier for people to lodge an application. And we recommend that you get some support if possible to do so, because there are unfortunately a very small number of visas available and a lot of people apply. کسایی که در اندونزی هستن میتونن خودشان برای ویزای هیومانیتریان درخواستی بدن. فرق نمیکنه کدام تاریخ رفته. البته از طریق آنلاین هم میتونن درخواستی بدن. البته اگر در استرالیا پروپوزر داشته باشن خوبتر هسته، چانسش یعنی بیشتر هستن. و به خاطر که تعداد زیاد را استرالیا ویزای هیومانیتریان یا بشردوستانه نمیدن سالانه، و البته متقاضی زیاد است، ویزا هم زیاد میدن، متقاضی زیاد است، چانس بسیار کم هستن. برای هیومانیتریان میتونن خودشان اپلای کنن یا درخواستی بدن، از خود اندونزی هم میتونن، کدام کسی از استرالیا اونا پروپوز کنن هم میتونن. و در قسمت ویزای کمیونیتی سپورت پروگرام هر چانسی خوب است برای کسایی که بتونن شرایطش پورا کنن. ما کوتاه قبلا هم ما پارسال پیرسال فکر کنم در این مورد زیاد معلومات دادیم، در ویدیوهایم نشر کرده بودیم در مورد از این. ما کوتاه بازم معلومات میدم. کسایی که در اندونزی هستن قبل از جولای 2014 رفتن اونجا با سازمان ملل راجستر کردن و ثابت کردن با سازمان ملل راجستر کردن و اینا میتونن واجد شرایط باشن، در صورتی که چند شرط دیگر پورا کنن. شرط دیگه چی هستن که اونا سن متقاضی اصلی اگر یک فامیل هستن، اگر یک نفر هستن، اونم خود شخص باید سنش بین 18 الی 50 باشه و انگلیسی هم بلد باشه، گود باشه، انگلیسیش نه خیلی ابتدایی باشه و خیلی لازم نیست که فلوئنت باشه کلا. و کسی پناهندگیش اینجا علیده پروسس میشه که اونا چرا در کشور خود افغانستان رفتن نمیتونه، آیا میتونه نمیتونه، اینا چکینگ میشه. و کسی که از اینجا اسپانسر میکنه اونا را باید برای 12 ماه اولی که اونا میرسن اینجا پیشنهاد کاری برش داشته باشه، کدام کمپانی، کدام بیزنسی، یا از خودش باشه یا از کسای دیگه که اونا پیشنهاد کاری بدن بر 12 ماه اول با فول تایم کار دیگه اینا میتونن ویزای CSP درخواستی بدن. تشکر. I think یک دونه کوشن دیگه درباره اندونزیا بود. خیر ما پیدا نتونستم، بعد دوباره او را سوال منی در این قسمت دیگه بازم دوستا پرسان کرد که امی مسئله یکمک درباره CSP گپ میزنی. دوباره یک سوال دیگه مربوط پارتنر ویزا بود، دوباره بلی از مای خیره
امی پرسان گردد که آیا درخواستی های نورم کست اینا قبول مونه یا نمونه و آیا CSP را فعلا پروسس مونه اینا یا نه؟ امی دو سوال اگه بتونین جواب بدین. I didn't understand the first part, but the second part was, are they processing CSP at the moment? Yes, so the first question was, are they processing the CSP applications? And then the second question was, are they accepting new applications? Okay, so the Department of Immigration has asked the organizations that they're partnering with to not lodge new applications at the moment. They are working on the ones that have already been lodged. But as I said, you know, there'll be some changes coming probably. So it is definitely going to continue the program, but it's just slowed down a lot at the moment. ویزاهای CSP فعلا البته کسایی که در مرحله سوم رسیدن و پیش ایمیگریشن یا اداره مهاجرت کیسایشان فرستاده شدن تقریبا برای مدت موقتی سسپند می باشه و پروسس نمی کنه به خاطر وضعیت کرونایی و به همین خاطر ایمیگریشن برای APOs یا ارگان هایی که در استرالیا هستن مرحله اول دوم از پیش اونا پاس میشن، اینا رو گفتن که لوج نکنن برای مرحله سوم خوبتر هستن، ولی بعضی ارگان ها لوج میکنن و میفرستن در مرحله سوم میره فایل نمبر چیزا میگیرن ولی خود کس پروسس نمیشن و فعلا بله مرحله اول و دوم چون از طریق ارگان هایی که در استرالیا هستن بستگی دارن. البته کم تغییرات در پالیسی یا در پالیسی که نه از طریق پروسسی که اینا انجام میکنن وجود دارن. دیگه از مرحله اول و دوم پروسس تقریبا میشه. بله با ایراده ما نمیتونیم که قاطع بگوییم که میشه نمیشه، به خاطر که بستگی داره که کی از طریق کدام ارگان میخواین اپلای کنن و درخواستی بدن، بستگی به او داره که ما نمیتونیم در اینجا بگوییم متاسفانه. But the CSP program has been incredibly successful, and I mean it is terrible in my opinion that you know, people have to pay a lot of money for a humanitarian visa, but it is a fantastic opportunity for a lot of families. بله CSP یک روند خوبی است و تا حالا خیلی موفق بوده. دیگه یک چانس بسیار خوب هستن برای کسایی که بتونن واجد شرایط از این ویزا باشن. البته از طرف هزینهش و هزینه زیاد هنگفتی داره، دیگه پول زیاد مصرف نشده است. آقای جاوید میتونی امور بگی که مثلا چقدر پول مصرف میشه؟ چون خیلی از دوستا مثلا شاید ویدیوهای کنیشم را دبلی پیج توغ نکده، بازم لار اگه بتونین بگینی مثلا تقریبا چند است؟ 40,000 42,000 است؟ چند است؟ به گفته که $1 میلیون مصرف داره. البته همون رقم که پیشتر گفتیم که ارگان ها فرق میکنن، بعضی ارگان ها بوند میگیرن، البته 5,000 بوند میگیرن، دیگه فرق 5,000 اینا میه و بعد از اینکه متقاضی ها ویزایش صادر میشن میان داخل استرالیا 1 سال در اینجا سپری میکنه. بستگی دارن اگر سیتلمنتش تمام چیزش خوب پیش بره، زندگیش خوب پیش بره، کاروبار داشته باشه، سنترلینگ اینا پول مول دریافت نکنه و اینا تمام چیز به خوبی پیش بره، باز 5,000 شه. بعضی ارگان هایی که میگیرن اونا دوباره ریفند میکنن یا پس میدن برای اسپانسر و بعضی هایش بون نمیگیرن. به همین خاطر تفاوتی 5,000 بین اینا میه. البته در کل حدودی شاید 32,000 35,000 برای خود متقاضی مصرفه و حدود $3,000-4,000 اضافه میشه برای هر متقاضی دومی که در کیس اضافه میشه. این فیسی میگیرن است. دوستا در این قسمت کست بعضی دوستا پرسان کردند که CSP چی است؟ چقدر هزینه داره؟ چقدر خرج داره؟ اگر میخواین چی کنین درباره خانم که جکسن آقای جاوید کست ویدیو جور کرده، شما میتونین درباره پیج از نبرین، در اونجا ویدیوش هست، معلومات میتونین درباره زو بگیرین. صحیحه؟ دویم دیگه سوال بخشش باشه. دویم دیگه ای بوده که بعضی دوستا پرسان میکرد که اینی ویزا چقدر مدت پروسس میشه. صحیح؟ اما ویزایی که شما دارین
مثلا همون نمبرش بیزنین 309 من وبسایت ایمیگریشن که بیزنین باز اونا مو پروسس تایمش شماره موگه کی پروسس تایمشی مثلا بین 6 ماه تا 18 ماه یا مثلا 24 ماه اور کست شما میتونین خیلی آسان اور پیدا کنین. صحیح. دویم دیگه ای بوده که یک از دوستا سوال کرده بود که کسایی که بعد از جونی 2014 هم ده آیا اونا میتونه بلده CSP اپلای کنه؟ کسایی که در اندونزی منظور میه آیا اونا میتونه اپلای کنه یا نه؟ آیا این CSP فقط برای کسایی است که پیشتر از او در اندونزی رسیده؟ فکر کنم جواب برای قبلا گفتیم که کسایی که قبل از جولای 2014 در اندونزی رفته باشن با سازمان ملل راجستر کرده باشن، یعنی کسایی که حتی در 30 جون هم باشن راجستر کرده باشن و ثابت کنن که راجستر کردن میتونن واجد شرایط باشن، و کسایی که بعد از 30 جون یا بگم از اول جولای 2014 و بعد رفتن اونا متاسفانه واجد شرایط برای ویزه CSP نمی باشن. خب تشکر. خب یک سوال دیگه هم دنزن ما یک دبله پیج شما بوده، پیج از ما بوده. سوالی بوده که امی چطور مو در استرالیا است، پرمننت است، باز سیتیزن است، اینا چطور میتونه مو پیرنتس را یا والدین کسته میتونه اسپانسر کنه؟ Okay, so it's fantastic that a lot of your families are very big. You have a lot of brothers and sisters and children, but unfortunately that means that quite often there's a visa called contributory parent visa, which you're not eligible for if you have a lot of children. So basically there's a balance of family test. So the person that you're applying for, the mum or the dad, needs to have at least half or more than half of their children who are Australian citizens or permanent residents. So that's one visa, which is quite expensive. It's like 30,000, 50,000 for that one. But unfortunately, a lot of the Afghan families aren't eligible for that just because of the number of children that they have. خب این کسایی که در استرالیا هستن، ویزای دائم دارن یا سیتیزن هستن، اگر که دنبالی هستن که والدین خود چه رقم اسپانسر کنن، ویزاهای شاید متعددی وجود داره، البته بستگی به شرایط هر کس. فقط ویزای یک ویزا هست به نام ویزای contributory parents ویزا، مخصوص پرنتس هست یا والدین هستن که مصرفش هم زیاد است، حدود 30,000 50,000 دلار مصرف داره. البته شرایط این ویزا، شرایط اصلیش این میباشه که تعداد اولادا یا فیصدی نمبر اولادایی که در استرالیا هستن چقدر هستن، هرگاه 50% باشن یا بیشتر از 50% در استرالیا باشن، اونا میتونن که والدین خود را از طریق contributory parents ویزا درخواستی بدن و اسپانسر کنن و ویزاش هم بله دائمی میباشه، میتونن با ویزا دائمی بیان. البته ویزاهای چی هم هستن، ویزای والدین موقت که این برنامه شما چون ذکر کردیم که فقط برای CSP است و humanitarian refugee است و پارتنر است، دو مورد نمیتونیم زیاد معلومات بدیم، ولی وجود دارن ویزاهای دیگه که شاید بتونیم شرایطش را کنیم. So were you mentioning the temporary one, Jawed, then or not? I did say that there is, but I didn't give information because of the session. I think Akram said that this is just for refugee and partner visa. No, we're doing family as well. Family as well, please. Yeah. So yeah, the one that Jawed was about to mention. Do you want to talk about that one, Jawed? Okay. یک ویزای دیگه به نام ویزای والدین موقتی هستن که کسانی که در استرالیا هستن ویزای دائم دارن یا سیتیزن هستن میتونن که برای والدین خود را به صورت موقتی در استرالیا اسپانسر کنن، یا برای 3 سال. این ویزا یا 3 ساله داره و 5 ساله داره که حدود 3 سالش هم حدود 5,000 دلار مصرف داره و 5 سالش هم به 10,000 دلار مصرف داره برای هر والدین. یعنی اگر 2 نفر پدر و مادر را اسپانسر کنن خرجش 2 برابر میشه، اگر که یک پدر یا فقط مادر یا فقط پدر اسپانسر کنن مصرفش کمتر میشه. دایی یک معلومات مهمی فقط میدیم که شرایطش این هستن که کسانی که اینجا اسپانسر میکنن یه اولاد
فرق نمیکنه که چند درصد اولادش در استرالیا هستن، یک از 5 تا مثلا اگر 1 تا باشه، 5 تا باشه، 3 تا باشه، فرق نمیکنه چند درصد اولادا در استرالیا باشه. فقط ای که اینکم یا درآمدی کسی که اسپانسر میکنن یعنی اولاد یا اینکم خودش به تنهایی یا اینکم خودش و خانومش یا اینکم خودش با یک برادر دیگهش که در استرالیا هستن ویزای دائم دارن، حدود دیگه برای تقریبا $84,000 پورا کنن، یعنی 2 سال تکس ریترنش $84,000 را نشون بدن که اینکم یا درآمد داشتن. دیگه برای والدین خود باید اونا چون مدیکر نداره به مدت 5 سال که میه 3 سال که میه باید اینا هلت انشورنس اینا هم بگیرن. و یک چیزی که خیلی مهم است برای از ویزا این است که والدین چون برای وقت معین 3 سال یا 5 سال میه بسیار یعنی موقتی میه، باید ثابت کنن که والدین اینا پس در کشور خود رفتنی هستن و به صورت موقتی میان، یعنی به صورت دائمی نمیان، یعنی اینجا اقامت ماندگار نمی باشن. این قسمتش برای افغانیا کم سخت است به خاطر که افغانستان کشور جنگ زده هستن و استرالیا به خوبی میدونن. در این قسمت هم باید ثابت کنن که اونا پس رفتنی هستن. برای ویزای موقتی پرنتس هستن وجود داره. Shakur, did you want to add anything? Yeah, just that some people have been able to sponsor family on visitor visas, but it is very difficult, parents on visitor visas. But like Joed was saying, you know, because it's a temporary visa, it's very difficult for immigration to accept that they're going to go back to Afghanistan. اکثریت سوال میکنن که فامیل خود را از با ویزای ویزیتر ویزا برن داخل در استرالیا برای ویزیت فقط یا توریستی برای 3 ماه 1 ماه اینا. این ویزا بله وجود داره، اما برای افغانیا متاسفانه بسیار سخت است که چون ویزای موقتی هستن بازم شرط دارن. شرط مهمش همین هستن که باید ثابت کنن که اونا پس کشور خود رفتنی هستن و در استرالیا ماندگار نیستن و ایمیگریشن دی باور برسن، بعد میتونن که ویزا صادر کنن برای اونا بدن. در غیر او اگر که شک کنن که اینا رفتنی نیستن پس تقاضای اونا یا کیس اونا بسیار باسانی میتونه رد شد. تشکر. دوستا دو قسمت کسته کلاس اکشن که شما سوال کردین درباره کلاس اکشن هم کسته گپ میزنی. دویم دیگه باز دوستا در نظر می کمک دیرتر در قسمت لایو هم ده مو قسمت اولا رو کسته مو درباره پارتنر ویزا زیاد گپ زدی. انشالله یکی خلاص تگ لایو شما میتونین بازم ریکوردینگ شرکسته توخ کنین. دیگه در قسمت دوستا در قسمت سیتیزنشیپ پرسان کرد که کسایی که از طریق کشتی هم ده اونا سیتیزنشیپ شی بند است. در این قسمت کسته هزاره شما اسوسییشن صبح قد آقای جولیان هیل کسته چیز داره یک اپوینتمنت داره دمزی قسمت کسته مو انشالله گپ میزنی. فعلا درباره ازی کسته اینجا گپ نمیزنی. دیگه دویم دیگه اگه آقای مهدی علیزاده اگه شما امیر تبال میگنین امو کوشن چی ما در نظر میز کردم امو را پلیز دوباره نوشته کنین که مو بتونیم رو جواب بدیم. خب did you want to add anything else here, because we'll go to refugee and humanitarian visas. Just one quick thing about citizenship. So a lot of people are getting letters which are called it's an invitation to comment. So immigration has gone through and had a look at all their information, and they found that there's discrepancies in the information provided. So that's why a lot of people's citizenship is taking a long time, because there are a lot of issues with it. So it's something that you need to address. A lot of people have been very afraid of telling immigration that they had provided incorrect information. So it's important that you get advice from someone if that's your situation, because it really makes a big difference to how quickly your citizenship is processed when all your information is accurate. برای کسایی که در کشتی آمدن سیتیزنشیپ درخواستی دادن و خیلی مدت طولانی شدن که کیس اونا فاینال نشدن و سیتیزنشیپ دریافت نکردن،
دلیل عمومیش بیشتر که ما حدس میزنیم هستند که ایمیگریشن خیلی چیزا معلوماتایی را امکان دارن پیدا کرده باشن در موردش که با هم دیگه مطابقت نکرده باشن یا نکردن. بعد ایمیگریشن برای اکثریت کسایی که در کشتی آمدن و برای سیتیزنشیپ درخواست دادن نامه میفرستن. در اون نامه معلوماتایی که ایمیگریشن در مورد اون مشکوک هستن یا شک دارن او رو میفرستن که و تقاضا میکنن که از متقاضیا که کامنت بدن یا جوابش بفرستن که چرا معلوماتی که ایمیگریشن پیدا کردن به هم دیگه سر نمیخوره یا معلوماتی که ایمیگریشن پیدا کرده به او گواهی که قبلا گفته در کیسای قبلی هر قدر کیس یا کیس انداخته بوده در اونا سر نمیخوره. شکر. Okay. If you don't have anything else, we can move on to refugee and humanitarian visas. I know it's فقط یک چیز میخواستم اضافه کنم که ببخشید اکرم، میخواستم اضافه کنم که چون اکثریت سوال کردن ما گفتم جوابش همینجا بدیم. از ما در مورد خود سیتیزنشیپ تستش که فعلا تستش جریان داره نداره و آیا سرمنی میشه یا نمیشه. تست آنلاین چون انا از طریق آنلاین فعلا تست گرفتن نمیشه به خاطر از اینکه نمیتونین شما از خانه خود امتحان سیتیزنشیپ بدین چون که هر کس باش قبول نمیکنه چون امکان داره که نقل قبول شود دیگه. فعلا تست به خاطر وضعیت کرونایی البته بستگی در استیت در ایالت داره. کسایی که شاید در ایالتایی که وضعیت کرونایی خوب باشن اونجا تست بگیرن دیگه. در مخصوصا ویکتوریا که ما هستیم در اینجا تست نمیگیرن فعلا، اما سرمنی بله جریان داره. کسایی که تست خود پاس کردن و تمام چکینگایش تمام شدن فاینال شدن سرمنیشان از طریق آنلاین صورت میگیره و بسیار هم آسان است. فقط 10 الی 15 دقیقه وقت میگیره. بعد از او خودی سرتیفیکیت سیتیزنشیپ را اونا پست میکنن و حدود 2 هفته او در بر میگیره تا که اونا سیتیزنشیپ دریافت کنن سرتیفیکیتش. البته یک معلومات دیگه ای که ما میخوایم در این قسمت بدیم، شاید هم آواز از من شنیده باشین در ویدیوهای سیتیزنشیپ. در این قسمت ایه که اگر مثلا امتحان دادین، امتحان چی مثلا نالی تبال کسته سرمنی شمار نخواسته، دو امکان در امکان است. اولا کسته بعضا دیر منده بود در اینجی، مثلا اونا کسته نه خط ریسیف کرده دریافت نکده نه چیز است ایمیل است. زو خاطر در ایمیگریشن زنگ دین امکان داره اونا برای بلدشم خط رایی کرده باشه، آدرسشم اشتباه باشه یا ایمیل رایی کرده باشه ایمیل اشتباه باشه. امزو خاطر منتظر نشین که چی زمان رایی منه، امکان داره خیلی طول بکشه. ازو خاطر کوشش کن که امو یک دفعه زنگ دین ایمیل خرد چک کن که واقعا اونا ایمیل کرده یا نه. اگر ایمیل کرده خود زیادتر وقت شمار در سرمنی و آقای جاویدم گفته که آنلاین سرمنی میخواد 2 دقیقه تا 15 دقیقه ویله طول میشه از قسمت. خب این دفعه مورد در قسمت رفیجی و هیومانیتریان ویزا کسته گپ میزنی درباره بریجینگ 3 ساله و 5 ساله. 3 سالش تی پی وی میگه، 5 سالش رشف میگه. صحیح در زوی قسمت کسته گپ میزنی. خانم که جکسن اگر میتونی یک معلومات عمومی درباره امی 3 رقم ویزا فعلا اگر میتونین بدین خوب است، از خاطر زی بعضیا دمی استرالیا زندگی مونه. البته دبل بریجینگ ویزا یا سوال کرده بود که آیا می کارای از نجریان داره نداره که مثلا 3 ساله یا 5 ساله بگیره. بعد از دیگه سوال باز پیش میره. Okay, so I was just having a look at the statistics just before. So at the moment, there were about 30,000 visa applications made. Out of those, there's about 5,000 that are left out of the first round of TPVs and Chevs. Sorry, can you repeat that? I missed it. I totally got distracted. Sorry. No. So there are about 30,000 people in total. Out of those, there's about 5,000 left who are still waiting for a decision on their TPV or Chev application, their first TPV or Chev application. کسایی که برای اولین بار درخواستی دادن برای ویزای موقتی 3 ساله و 5 ساله و فعلا هم در ویزای بریجینگ هستن، البته تعدادش به 30,000 میرفت
و فعلا هم حدود 5000 نفر ماندن بلا تکلیف که کسای اونا فاینال نشدن و ویزا کدام ویزایی نگرفتن، منتظر هستن تا اینکه دعوتنامه برای اینترویو اینا دریافت کنن. So out of those, there's about 500 Afghans. از بین این حدود 5000 افغان هستن که مانده. افغان. Oh, hang on. Sorry, someone was calling me. Yeah, so if people are still waiting for an interview, immigration are doing telephone interviews at the moment, which, you know, for most people is great. So you can do the interview from home, and they're doing a lot of interviews at the moment. So there's a chance that if you're waiting, then your turn will be coming up soon. کسایی که منتظر اینترویو هستن که اینترویوشن بیه، البته خوشبختانه در وقتا خوب است اینترویو تلفنی دیگه از طریق تلفن ما تماس میگیرن و اینترویو میگیرن و میتونید منتظر باشین ان شاء الله که از خلگی خلاص شود. البته برای کسایی هستن که برای اولین بار برای ویزه موقتی 3 ساله یا 5 ساله درخواستی دادن و Some people's TPVs or SHEVs are expiring soon. It's extremely important that you apply ideally a few months before your visa is going to expire. A lot of the second round of applications haven't been finalized yet, but usually you still have, you can still apply to travel and things like that. Although with Corona, it's very hard to, don't worry about traveling at the moment. With Corona, it's too hard to travel. But yeah, sorry, that was complicated. If you can translate that, Joey. I think at the moment that, yeah, they can't travel, they're restricted. Yeah, so basically, forget what I just said. So I'll just say that a lot of the people who have applied, who have already got a TPV or a SHEV, it's going to expire soon. So they need to apply ideally about 3 months before it's going to expire. کسانی که ویزه 3 ساله البته احتمالاً 3 ساله داره و 5 ساله که وقت زیاد داره، 3 سالش رو به اتمام هستن. قبل از اینکه اتمام شوه اکسپایر شوه ویزاشون حدود 3 ماه قبل اپلای کنن، یعنی میتونن قبل از اینکه ویزاش اکسپایر شوه دوباره برای ویزه 3 ساله یا 5 ساله درخواستی بدن و صبر کنن که معلوم نیست چقدر وقت برمیگرده تا اینکه دوباره ویزه 3 ساله یا 5 ساله بر از ما صادر میشه. البته صادر شدن فعلا ولی تعداد زیادی بدون اینترویو، احتمال زیاد از اکثریت را اینترویو نگرفتن تا حالا که صادر شدن برای بار دوم که ویزه 3 ساله یا 5 ساله درخواست دادن اینترویو نشدن، امور رقم فقط ویزای 3 ساله یا 5 ساله درخواست دادن گرند شدن یا دادن. There are quite a few people who came through Ashmore Reef who were affected by a court decision. Some of those people have had to reapply for a visa because their initial visa was considered invalid. Their initial application was considered invalid. Some of them have been able to apply for other types of visas, like partner visas. So yeah, there's very different circumstances for different people, but you might have heard people talking about that, or it might have affected you. کسانی که از طریق جزیره آشمور آمدن در استرالیا، یا اول در جزیره آشمور اونا رو بردن، بعد از اون کریسمس بردن یا بعد از استرالیا در خود خاک استرالیا آوردن. برای بعضی کسا که از طریق جزیره آشمور آمدن دعوتنامه فرستاده شدن از طرف ایمیگریشن و فرستادن خواهد شد. البته تمامش فکر نکنیم، اما کسایی را که ایمیگریشن خودش یا اداره مهاجرت خودشون انتخاب کردن و واجد شرایطش هستن، این روی جزئیات داره. روی جزئیاتش ما نمیتونیم که بریم، وقت کم است که کدام ایده کسا بر از اونا لیتر یا نامه که اونا دوباره برای یک ویزه دیگه میتونن درخواستی بدن، میتونن یا ویزه 3 ساله درخواستی بدن، البته اون ویزش ازش گرفته میشه و دوباره میتونن برای ویزه 3 ساله یا 5 ساله درخواستی بدن، یا ویزاهای دیگه ای که اونا بتونن شرایطش پوره کنن از قبل، مثلا ویزه پارتنر ویزا اگر کدام کسی در استرالیا هستن
و خانومش یا همسرش، البته دیگه اگر خودش دختر هستن میتونن شوهرش اگر اینجا هستن ویزای پرمننت دارن یا سیتیزن هستن میتونن از طریق ویزای پارتنر همسرش برایش اپلای کنه، البته اگر شرایطش بتونن پر کنن. یک سوال مربوط امزی بودک، یک از دوستا پرسان کرده بود که اینا شوهرش کسته بریجینگ ویزا است دادن زنم اگزکتلی نمیفهم کی میل بود فیمیل بودک، باز اینا بریجینگ ویزا یا باز یک نفر دیگه پرمننت است اینا عروسی کده، باز آیا همین نفری که بریجینگ ویزا داره اینا کسته میتونه بلده پارتنر ویزا اپلای کنه یا باید امو مدت 3.5 سال در ریجنال ایریا بره از او بعد کسته بلده پارتنر ویزا اپلای کنه؟ So it depends why they've got a bridging visa. So if the bridging visa is because they're going to apply for a TPV, they've applied for a TPV or SHEV, then yes, they'll have to go and work in the countryside for 42 months, or in the regional areas for 42 months before they can apply to have the bar lifted and then apply for a partner visa. But if the bridging visa is for a different reason, then sometimes, yes, they can apply for a partner visa, but there's extra requirements. So you'd need to talk to a migration agent or lawyer about that. کسایی که ویزای 5 ساله دارن یا شیف ویزا دارن عموما اونا در شرایط فعلی باید برن در اون پست‌کدایی که ایمیگریشن قرار دادن در اونجا کار کنن یا درس بخوانن برای مدت 42 ماه یا 3.5 ماه اگر بخواین که اونا برای ویزاهای دیگه درخواستی بدن. البته باید ایرم قبل فکر کنن که شرایط ویزاهایی که اونا قرارن درخواستی بدن برایش شرایط از اون میتونن پر کنن یا نه، اگر خواستن که و فهمیدن که میتونن پر کنن بعد میتونن برن در اطراف برای مدت 3.5 سال یا 42 ماه کار کنن یا درس بخونن یا هر دوش. بعد میتونن که یکیش هم ویزای پارتنر است، اگر پارتنرش اینجا ویزای پرمننت داشت یا سیتیزنشیپ استرالیا رو داشته میتونن که از طریق پارتنر ویزا برش اپلای کنن درخواستی بدن. شکر. یک از سوالای امزی مربوط امزی سوال میشه که مثلا بعضی از دوستا امو ریجنال ایریایی که دولت میگه دولت استرالیا میگه اینا رفته امو 3.5 سال خان تکمیل کرده امو درس خوانده یا مثلا کار کرده اینالی اونا میگه که سوال اینجی بوده که اونا بلده کدام ویزا میتونه اپلای کنه، آیا او دائمی خواد بود امو ویزاهایی که اپلای منه امو کدام ویزایه و آیا امنا دائمی خواد بود یا مثلا اونا هم کسته باز موقت است؟ So if they look on the Home Affairs website, if you type in SHEV pathways, then that lists the visas on there. The first thing you'll need to do is fill in a form to provide evidence to immigration that you've met the criteria. I'm just looking for the form number. I can't remember what it is. And then once here it is, form 145. You can fill that in, and then immigration will then, if they accept that you have met the criteria, then they'll lift the bar, and then you'll have permission to apply for different visas. I'll talk about which visas in a second. کسانی که شرایط ایره پورا کردن رفتن در اطراف کار کردن و یا درس خواندن یا هر دویشه، اول یک است که فرمی که لازم است اونا را پر کنن. در اون فرم جزئیاتش هستن که اونا در کدام پست کد از کدام تاریخ تا کدام تاریخ را کار کردن یا درس خواندن، باید ثابت کنن که همون مدت را 42 ماه یا 3 سال را در اونجا کار کردن یا درس خواندن. بعد از او اگر خواستن که کدام ویزاها رو میتونن، البته بستگی به شرایطش داره کدام ویزاها رو اپلای کنه، اگر میخواین ویزاها رو بدونین که کدام ویزاها در اون لیست هستن، شما میتونین که در وبسایت در اینترنت برین سرچ کنین به نام شیف پاتویز. در اونجا تمام ویزاهایی که برای در کسانی که اینا را همین شرایط پورا کردن ویزاها وجود دارن. بعد ببینین که کدام ویزا شما مطابقت میکنه با شرایط شما، شرایط از ما رو میتونین پورا کنین، میتونین بعد از درخواست بدید. شکر. دوستا یک چیز رو ما میخواستم بگیم که ایه که آقای جاوید کسته ترجمان نیست. آقای جاوید کسته همکار که جکسن هست. در این قسمت
اگه یه گودن ریزه ترجمه کسته ایسو سومشه خیره از بزرگی کسته بوخشین خیره یال فعلا لایو است تکنیکل ایشوز هم پیش میه از بزرگی خیره ببخشین. دویمی دیگه در قسمتی از این میخوای صحبت کنی که امی کسایی که 3 ساله داشتک بازم امیر میخوان دوباره یک ریزه تکرار کنی که باز دوست تازه جوین منه. اینا 3 سالش خلاص شده. اینا سوال در اینج بوده که این ویزا آیا ما رو میده یا نمیده و دویم دیگه مثلا ویزا فعلا صادر نشده آیا اینا میتونه بیرون از کشور سفر کنه یا نه. خب نفهمیدم. Okay, so I'll put it this way. So people who have TPV 3 years, the visas have expired and they were asking until we get the visa, let's say they don't have the visa yet. Okay. Can they go overseas? Can they travel? So while you're waiting for the next TPV or SHEV to be granted, you should still be able to travel as long as you're given permission to do so. So you can still apply while you're waiting for the next visa, yes. بله اگه ویزای 3 ساله دارین و ویزای 3 ساله شما تمام شده و قبل از شما درخواست دادین برای دیگه ویزای 3 ساله یا 5 ساله شما میتونین برای اجازه سفر درخواست بدین. اگر اجازه سفر شما اپروف شد یا اجازه داد از طرف اداره مهاجرت بله شما میتونین سفر کنید. شکر. امی یک سوال دیگه But something that's very important is that to get the second SHEV or TPV, you have to be in Australia. Okay, so I don't think immigration will be so evil that they would, refuse your visa because you're outside Australia, but there's a risk. بله وقتی شما برای ویزای دومی اپلای میکنین برای ویزای 3 ساله یا 5 ساله دومی وقتی که تصمیم گرفته میشه برای اون زمو درخواسته شما باید داخل استرالیا باشین. به این معنا که کوچیک ریسک دارن که اگر شما اوورسیز باشین و اداره مهاجرت بخواین که تصمیم بگیرن ویزا شما رو بدن امکان داره که رد شود. ولی ما دیگه امیدوار هستیم و که ایمیگریشن همچین کار رو نمیکنن و اونا این قصر هم فکر نکنیم داشته باشه ولی ریسک داره احتیاط کنید خودتره. شکر. امی یک سوال دیگه در اینجا بوده که بعضی از دوستا ویزای 5 ساله گرفته ویزای شف گرفته باز اینا البته نرفته در ریجنال ایریا مثلا امنالم تقریبا ویزای از اینا تقریبا اکسپایر میشه اینا را مثلا اینا چی کار خواهد شد؟ So when they first applied for the visa, they said that they intend to live and work, or no, what was it? To work and or study in regional areas. If they haven't, that's okay. They can still apply, but their intention needs to be that they are planning to go there. If it doesn't happen, it doesn't happen. بله وقتی که برای اولین بار برای ویزای 5 ساله یا شف درخواستی دادن در فرم 790 اونا یک قسمتش امضا کردن که نوشته است که ما این قصد میکنم اراده میکنم که در اطراف در اون پستکدایی که میگریشن گفته در اونجا برم کار کنم و درس بخوانم یا کار کنم یا درس بخوانم. اگر کسی نتونه که اونجا برن کار کنن یا در شهر باشن زندگی کنن کار کنن مشکلی ایجاد نمیشه. اونا دوباره مکلف هستن ویزایشون تمام شود دوباره برای ویزای 3 ساله یا 5 ساله باید درخواستی بدن. صحیح. یعنی منظور شما که یک کسی که 5 ساله داشته در ریجنال ایریا نرفته یعنی اونا را یا 3 ساله یا 5 ساله میده یعنی کی از ویزاهای موقت دیگه یا پارتنر ویزا یعنی اونا اپلای نمیتونه منظور میه؟ بله درخواستی بله باید درخواستی بدن برای ویزای 3 ساله یا 5 ساله و اونا رایش بسته میشن یعنی نمیتونن برای دیگه ویزاها همون 21 رقم ویزایی وجود داره اپلای کنن مثل ویزای پارتنر ویزا اپلیکیشن برای اونا باز نمیتونن اونا دوباره مکلف هستن برای ویزای 3 ساله یا 5 ساله درخواستی بدن. صحیح تشکر. دیگه دوستایی را ما میخواست بگید خیلی از دوستا درباره سیتیزنشیپ البته پرسان که در این جلسه البته درباره سیتیزنشیپ نیست خیر انشالله گفته دیگه که درباره سیتیزنشیپ کسته گپ میزنی و دویمی دیگه okay did you want to add something to this before we move to
If it's okay, I just wanted to say that a lot of people have asked about, a lot of people who have chefs and TPVs are obviously very worried about their families. So unfortunately, if you hold a TPV or CHEV, your immediate family are blocked from applying for a visa through the community support program, but they're not blocked from other visas. So it'd be worthwhile considering maybe applying for a humanitarian visa for them if they've got a strong case of their own, or other options, because it's going to take a while before you can sponsor them. Because say that first, Joe. بله، کسایی که ویزای بریجینگ دارن یا ویزای 3 ساله تی پی وی دارن یا 5 ساله شف دارن، فامیل اول اونا، فامیل اولش واجد شرایط برای ویزای سی اس پی نمی باشن، ولی به این معنا نیست که هیچ ویزایی نمیتونن برای هیچ ویزایی درخواستی بدن برای فامیل خود. میتونن که برای ویزای هیومانیتریان از قبل یا دیگر ویزاها اگر که شرایطش پورا کنن میتونن درخواستی بدن، ولی هیومانیتریان شرایطش قبلا فکر کنم گفتیم که شرایط داشته باشه، شرایطش پورا کنن، شاید شانس باشه. So the reason I'm saying they should really find an option for their families as quickly as possible is that, like we said before, for people who came by boat, there's that Ministerial Direction 80 in place. So unless that changes, if, for example, you get you finished your 42 months and you're able to apply for a partner visa, your family's partner visa application, and you become a permanent resident and you're able to sponsor your family, then your family's application is still going to be affected by Ministerial Direction 80. So that means that, you're going to be waiting a million years, because, we're still up to 2013, 2014, 2012. So, it's good to think of a plan apart from waiting all that time. بله، کسایی که ویزاهای 5 ساله یا 3 ساله یا بریجینگ دارن، این خوب است اگر شما دنبالی باشین که فامیل خود از طریق کدام ویزا بتونین برین و شرایط کدام ویزا رو میتونن که اپلای میتونن یا پورا کنن. بهتر است، به خاطر از اینکه امکان زیاد داره که اگر دمی قانون میرقم بانه، امکان داره که وقت زیاد در بر بگیره تا اینکه شما اولی که پرمننت رزیدنسی خود بگیرین یا ویزای پرمننت بگیرین، بعد از برای فامیل خود ویزای پارتنر اپلای کنین و فامیل شما بازم دمی قانون میخورن که باید روی نوبت صبر کنن تا که نوبتش بیاین و بعد از کیسایش پروسس شون که معلوم نیست چند سال یا چند مدت در بر خواهد گرفت، البته نظر به شرایط فعلی. شکر. از اینکه تایم زیاد ضایع نشده. There was, I think, another good question. So the question was during بخشش باشه. یک از سوالایی بوده که امی زمانی کووید-19 زمانی ویروس اینا گفته بود که باید شما کسی که شف یا تی پی وی هسته اینا میخواه اوورسیز بره، باز باید از ایمیگریشن کسته اجازه بگیری. I think the question was, let's say now during COVID-19 they have the most compassionate reason to travel. So will they be granted like travel I don't know, what do you call that? So will they be granted permission to travel? Yeah, I forgot. Look, the Australian Border Force are pretty tough on giving people permission to travel. So look, you can always try through immigration and the border force, but they are being very, very tough. سخت است برای که اجازه سفر برای کسایی که ویزای 3 ساله 5 ساله دارن فعلا در شرایط فعلی کرونایی اجازه بدن، یعنی خیلی سخت است. دیگه فقط کسایی که حتی ویزای پرمننت دارن یا حتی سیتیزن دارن، اونا باید مدرک پیش کنن، دلیل پیش کنن، دلیل مجبوریت که اونا به خاطر کدام مجبوری میخواین سفر خارجی داشته باشن، اونا باید اجازه بگیرن، ولی ویزای 3 ساله و 5 ساله سخت اجازه بدن. تشکر. دوستا اگر در این قسمت خیلی دوستا از درباره CSP پرسان کرده، درباره کمیونیتی پروگرام، سپورت پروگرام.
اگر شما می لایف که خلاص شده شما میتونید در فیسبوک پیجی ویزا ویز گروپ کسته میتونید اونجا برین یک ویدیوی مخصوص کسته بلده CSP جور شده شما کوشش که نور گوش کنین. But I think there was another good question about CSP and that is یک سوال دیگه در اینجا بوده که اینا در استرالیا آمده از طریق CSP بازم 5000 دنزن ما بوند داده بود پیش اینا میگه که مو انگلیسی کسته نخوانده البته نرفته که مو چیز انگلیسی رو خلاص کنی آیا می 5000 روز مو مسخته یا این دزیش کاریت نداره. You'd have to talk to the organization that is managing your resettlement process, because I'm sure, yeah, there's lots of circumstances that they would take into consideration. Yeah, so talk to that organization. ایره شما میتونین با همون ارگانی که کیس شما از طریق از اونا درخواستی داده شده با اونا هماهنگی یا گپ بزنین که آیا اونا 5000 شما را دوباره پس خواد دادن یا نه. بستگی دارن که اونا همون چیزایی که پلانایی که در پلان اونا بودن برای سیتلمنت همه چی خوب رفته یا پیش رفته یا نرفته بستگی ای داره دیگه. شما مستقیم از اونا میتونین که پرسان کنین. شکر دوستا. در این قسمت یک چیز رو ما میخواستم بگیم خیلی دوستا دوباره مو سوالایی که ما در من ویدیو انجام داده همون سوالا رو کسته دوباره تکرار کرده رایه. همین ویدیو که ختم شد لایف خلاص شد دوباره ریکوردینگ شکسته ما در من فیسبوک پیج مینداختی شما کسته میتونید دوباره او را گوش کنین. صحیح. Kate, did you want to add anything else before we move to the class section? Yeah, with COVID-19, if you're an Australian citizen and you're stuck overseas and you're running out of money because of Corona and you can't get back to Australia, then it's a good idea to contact DFAT, the Department of Foreign Affairs and Trade, because they can help with a one-off loan and they can also potentially pay for your flight back. کسانی که البته سیتیزن هستن تابعیت استرالیا را دارن و در اوورسیز رفتن خارج استرالیا رفتن و به دلیل اونجا مشکلی اقتصادی رخ دادن به خاطر وضعیت کرونایی و آمده نمیتونن اونا میتونن درخواست کمک مالی از وزارت خارجه استرالیا بکنن و وزارت خارجه میتونن در قسمت بر از ما کمک کنن خصوصا در قسمت تیکیت دیگه میتونن هزینه‌اش رو بپردازن و شاید کمک‌های دیگه هم انجام بدن تا که اونا دوباره وارد استرالیا شوند. The other thing I wanted to say was about partner visas, Akram, if that's okay, that some people are putting in the applications themselves and not understanding the policy. So for prospective marriage visas, if you get married, if you do the nikah, for example, and you register that with the government, with a government, then you won't be eligible for a prospective marriage visa. That's for prospective marriage visa. Yep. And if you haven't registered your relationship with the government, there's a bit of a fine line, but basically you can't be married before you put in the application. Sorry, can you repeat that again, Kate? Yeah, sure. So for prospective marriage visa applications, one of the criteria is that you can't be married before you put the application in. It's okay if you get married after you put the application in, but if you're married beforehand, the application will probably be refused. این برای ویزای چی هستن؟ ویزای نامزدی. کسایی که ویزای نامزدی میندازن یا prospective marriage visa application درخواستی میدن. اگر که شما قبل از اینکه ازدواج کرده باشین اپلیکیشن شما احتمال قبل از اینکه شما کیس بندازین یا درخواستی بدین اگر ازدواج کرده باشین در این صورت احتمال رد شدن کیس شما زیاد هسته و شما باید بعد از اینکه درخواستی میدین برای ویزای prospective marriage visa بعد از اون باید ازدواج کنین چون این ویزای نامزدی است و ویزای پارتنر نیست. برای ویزای پارتنر شما قبل از باید ازدواج کرده باشین. So what we're finding is that there's a lot of people who are putting in partner visa applications by themselves
and they're making mistakes because they don't know the policy, and so then they wait, you know, like 2 years, and then they come and get some help, and we realize what the problem was and help them to fix it if possible. But what we would recommend is, if you are doing an application by yourself, maybe it's worthwhile just spending a couple of $100 to get a migration agent or lawyer just to look over it and double check that everything's okay. کسانی که خودشان کیسی یا برای فامیل خود پارتنر ویزا اپلیکیشن درخواستی میدن یا پرسپکتیو مریج ویزا اپلیکیشن درخواستی میدن، باید متوجه باشین که از پالیسی و شرایطش آگاه باشین و اگر نباشین منجر به این میشه که امکان داره وقت زیاد در بر بگیره، امکان داره مشکل ایجاد شوه و اینا، و شما میتونین با کدام وکیل مهاجرتی یا مایگریشن ایجنت در تماس شوین و از اونها کدام کمک بگیرین که کیسی که شما انداختین یا میخواین بندازین حداقل یک چک کنه که همه چی اوکی هستن. یعنی Okay, تشکر. I think there is I don't know, a good question. So one of the باید در فارسی باید بگیم، بخشش باشه. یک سوالی بوده که کسای 3 ساله 5 ساله گرفته، باز اینا یک ویزه دیگه برای از صادر شده. بعضی گفته رایی که اینا ویزه از ناکسته 3 ساله 5 ساله است اما وقت نداره. همین درسته یا چطور؟ خب نفهمیدم. چیز گفتین؟ Okay, so people who had TPV or shared visas, they've got another visa, but it's without any particular expiry date. So like it doesn't have any expiry date. Is that true? I just okay. در قسمت فقط ما کامنت بدم. ما فکر میکنم که منظور اونا بودن که کسایی که ویزه 3 ساله داشتن، بعد ویزه 3 سالش تمام شده و قبل از اینکه ویزه 3 سالش تمام شده اونا برای دیگه ویزه 3 ساله یا 5 ساله درخواستی دادن و برای اونا ویزه داده شده که تاریخ نداره. عموما این رقم هستن که اونا اونمو ویزه 3 ساله قدیمی خو میمونن تا اینکه ویزای دیگه شه درخواستیش یعنی نتیجهش بگیرن. فکر کنم شاید همین رقم باشه. شاید ما اشتباه خواندم یا شاید اونا صحیح نوشته نکرده. Yeah, so basically a bridging usually will not, well, some of them don't have an expiry date, and it will usually finish when a decision is made on the application or shortly after that. برای ویزه کسایی که ویزه بریجینگ هستن، بریجینگ هستن، برای ویزه 5 ساله یا 3 ساله درخواستی دادن دیگه، اونا عموما وقتی که منتظر هستن تا اینکه اینترویو بیان و ویزای 5 ساله بگیرن یا البته نتیجهش بگیرن یا 5 ساله را، اونا عموما ویزای بریجینگ دارن بدون کدام تاریخ انقضا و وقتی ویزای بریجینگ اونا وقتی تاریخش تر میشن که خلاص میشه که آوتکم یا نتیجه کسی ویزای 3 ساله یا 5 ساله را دریافت کنن. یک سوال دیگه هم در این قسمت بوده که خیلی از دوستا در نظر ما مثلا اپلای کرده بلده TPV یا 3 ساله 5 ساله، باز اینا کسته خیلی دیر منتظر مانده. آیا مثلا اینا را چی زمان مسئلهش حل منه؟ چون دولت گفته بود که ما میخوایی اینا را فاست ترک کنی، یعنی که زود مسئلهش حل کنی. If you want to answer that, please. Well, I think fast track wasn't really meaning that the application was fast. It meant that they didn't have as much access to the tribunal and things like that. So, yeah, like I said, there's about 5,000 people still waiting. It would be good for them to contact immigration and just, you know, ask if they're likely to be interviewed soon and if there's any more information required to progress their application. And they can also, yeah, sorry, say that, Joe. بله، کسایی که برای ویزه 3 ساله و 5 ساله درخواست دادن هنوز منتظر هستن ویزه بریجینگ دارن. اما رقم که پیشتر گفتیم حدود 5000 نفر منتظر هستن که ویزایشون درخواستیشون پروسس شود و باید منتظر بمانن. دیگه اگر کسایی که خیلی تشویش دارن میتونن از امیگریشن پرسان کنن، از طریق وکیل خود پرسان کنن، ولی فکر نکنیم در جواب بگوین که حتما
یعنی اینترویو شما زود میاد. فقط اونا جوابش هستن که صبر کنین، هر وقتی که فاینال شد و هر وقتی که ما کدام اسناد لازم داشتیم از وکیل شما میخوایم، از خود شما میخوایم، یا هر وقت که اینترویو شما آمد از شما باز لتر یا دعوتنامه برای اینترویو میفرستیم برای شما. Usually, sorry, Akram, usually in those cases, what's important to understand is that if you have medical evidence, ideally from a psychologist or other specialist, then you should provide that to immigration, because that's one of the ways that immigration can legally decide who should be prioritized. اگر که خیلی مجبوریت مشکل داشته باشین در اینجا، خصوصا مشکل جسمی داشته باشین یا صحت داشته باشین، میتونین که اسناد مربوط به صحت خود برای ایمیگریشن بفرستین و تقاضا کنین که اولویت قرار بدن کیسی شما را، که در این قسمت عموما اونا اولویت برای کسایی که مجبوری دارن، کسایی از اونا را در اولویت قرار میدن. شکر. یک سوال دیگه هم بود دوستای، بخشش باشه که تمام سوالای شما که جواب امکان داره جواب دادن نشن، از خاطر اینکه که ما پست هم داده بودی که در فیسبوک شما سوالای پیش از پیش آماده نوشته کنین که آسان باشه برای اینکه برنامه سه پیش بره. این خیلی سخت است تا اون سوالا و بعض سوالا هم که جواب داده شده، خیر ان شاء الله امی خلاص شده، شما میتونین ریکوردینگ دوباره یک دفعه توخ کنین. I think there were some more questions about کسایی که بعد از جولای 2014 در اندونزی اند. در نظر من خیلی از دوستا دنزن تشویش داره، میخوای بفهمه که آیا کدام رای ولدی از نام وجود داره یا نداره که اونا استرالیا باید. So if you have someone in Australia that can propose you, who can sponsor you for an application, for a humanitarian visa application through the Global Special Humanitarian Program, it doesn't matter when you went to Indonesia. So ideally, everybody knows someone in Australia, surely. So if you've got a really strong case and you've got someone that can fill in a form and say that they're happy to meet you at the airport and help you with some resettlement support, then that's probably the best way to do it. برای کسانی که بعد از جولای 2014 در اندونزی رفتن، مهاجر هستن، بله اگر کدام کس اونا طبقی که پیشتر هم گفتیم میتونن خودشان برای ویزه بشردوستانه درخواست بدن آنلاین، یا کدام کس را اگر در استرالیا دارن میتونن که پروپوز کنن اونا را، یا به حسابش از موشون اسپانسر بگوییم که شمانش کم تغییر میده، اسپانسر کنن یا پروپوز کنن و بستگی داره که کیس اونا چقدر قوی هستن یا چقدر چانس دارن، بستگی در کیسش دارن و البته بستگی به این هم دارن که رابطه بین اسپانسر و اپلیکنت یا پرایمری اپلیکنت، رابطه فامیلیشان چقدر نزدیک هست، این هم تاثیر روی چانس داره. And just one last question about women at risk visa. I'm really not sure what subclass that is. Someone's asked about women at risk visa. Can they apply from Indonesia or some other place, let's say India, Pakistan, or Iran? So with the Global Special Humanitarian Program, what happens is you make an application and then it's actually immigration that decides which subclass of visa, which category of visa you're given. So the subclass for women at risk is number 204. So what would happen is if someone is proposing you, then you would first be considered for a 202, which is where your sponsor would usually pay for the flights for you to come to Australia. Then if immigration thinks your case is really strong, they might give you a visa 200, which is a refugee visa, in which case the Australian government pays for your flights. If you're a woman at risk, you don't have a male relative to support you, then they might give you that category of visa, visa 204. So it's immigration that decides. بله، اول سب کلاسی وومن ات ریسک 204 یا 204 هستن و این بستگی به خود اداره مهاجرت داره که اونا انتخاب کنن که کدام ویزا را ویزای بشردوستانه میدن. کسایی که برای ویزای بشردوستانه درخواستی میدن میتونن که اونا رو ویزای 202 بدن که هم بشردوستانه است، 200 بدن یا 204 بدن. دیگه کسایی که ویزای 200 میگیرن
عموما ایمیگریشن برای تیکیت اونام پرداخت میکنه مصارفش تا که بیاین استرالیا و وومنش اتریس کم امور رقم 204 است اگر کسایش برای خانم هست عموما خانمایی که عموما به سرپرست باشن و کیسشان خیلی قوی باشه این بستگی به خود اداره مهاجرت دارن که کدام ویزا رو برای اونها صادر میکنه. And yeah, so Akram, they can be in any country as long as they're outside their country of origin, their country of citizenship, sorry. میتونن در هر کشوری باشن اما از کشور تابعیتی که اونا دارن باید خارج باشن و اگر در کدام کشور دیگه هم که اونا اقامت دائمی دارن جانشان در اونجا هم در خطر هستن از اونجا هم باید خارج باشن. تشکر. دنزن ممی آخرین سوال بدک بخشش باشه دوستا شایدم سوالایشیم جواب شکسته زیادتر دمنیم زی ریکوردینگ خواد بود فعلا لایو است دمزو خاطر شاید تمام دوباره پس کی رفته چک نتینین یک دفعه که خلاص شد دوباره چک کنین. فعلا از اینکه خیلی وقت هم شده تقریبا 2 ساعت شد درباره کلاس اکشن کسایی که در استرالیا است و بین 2000 آقای جاوید 2011 است. بله 27 آگوست 2011. آره کسایی که از 27 آگوست 2011 تا 2020 را مثلا در دیتنشن سنتر یا در کمپ مانده یک کلاس اکشن کسته جور شده که باید شما از یا اپت اوت کنین یعنی که شما ایمیگریشن را از مقدار زیادتر خانم کیت کسته میتونه درباره ازی گپ بزنه یک کلاس اکشن است که نام میتونه ایرا کمک بلدشم چی کنه ایمیل هم شاید دریافت کرده باشین درباره ازی کسته گپ میزنی. Kate, do you want to maybe provide it? So there's a law firm that's taking immigration to court, and basically it's a group of people who have similar circumstances are invited to take part in this class action. So if you were in detention between those dates, 27th of August 2011 and 25th of February 2020, for 2 days or more, then you are probably part of the group already. بله این یک تقریبا دوسیه هست درست شده فکر کنم 2017 درست شده بود که توسط یک شرکت وکالت هستند که علیه اداره مهاجرت یا ایمیگریشن برای کسایی هستند این دوسیه کسانی که از بین تاریخ 27 آگوست 2011 و 25 فوریه 2020 برای 2 روز کاری یا زیادتر در بازداشتگاه مهاجرتی به سر بردن یعنی بازداشت شدن برای این 10 کسانی هستند که این دوسیه که دادخواست بکنن یا پرونده رو پیش ببرن که اینا غیر انصافانه و غیر قانونی اونجا ماندن در بازداشتگاه ماندن و ایرا کسایی که دمی تاریخ ماندن البته باید ذکر کنم کسایی که دمی تاریخ ها بین می دو تاریخ گفتیم در بازداشتگاه یا در دیتنشن سنتر یا در کمپ ماندن برای از اونا اینا این مردم کلا دمی کیس شامل هستن چی خودشان یا کسایی که اکثریت هستن و کسایی که نیستن میتونن راجستر کنن و ایمیگریشن اینا حتما یا ایمیل یا نامه دریافت میکنن و از این باخبر میشن و اینا تا تاریخ 4 دسامبر 2020 وقت دارن اگر که بخواین میتونن که از او دوسیه خود بکشن و اگر که تا تاریخ 4 دسامبر 2020 اونا انتخاب نکنن که از دوسیه خود بکشن دمو دوسیه میمانن اینا هم دمو کیس یا دمو دوسیه شامل میباشه و اگر جوابش هم هر رقم که بیه اگر که او کیس برنده شود در دادگاه یا که نشود اینا هم همون نتیجه را میگیرن چیزی که در اونجا نتیجهش باز میان. منظور شما یکی کسایی که یعنی ما میخوایم رو بلده تمامی بگیم که یعنی نام شما پیش از پیش دمزو دوسیه هسته اگر بلدش ایمیل هم ده یعنی که نامش دمزو هسته اگر یک کس شما باید از نا ایمیل کنین که نام از مرا باید بور کنین اگر بور نکنین تا 4 دسامبر 2020 را نامش دباین امزو دوسیه ممنه یعنی که شما کستا دباین امزو کلاس اکشن کستا حصه دارین این کستا باید
در نظر داشته باشین. امیرم میخواستم یک کمک دوباره بگیم. باز فایده از این کسته چیه؟ مثلا بعضیا میخوای بورشنه، بعضیا نمیخوای بورشنه. What's the benefit of like participating? Maybe. So yeah, so if immigration, well, it's important to say first, like we're not part of this at all. So it's a completely separate law firm. So we're just telling you a little bit about what we know. So that's very important to say first. فقط چیزی قسمت مهم است که ما جزء ای کیس نیستیم، این دفتر ما جزء ای کیس نیستم و ما به شما نمیتونیم بگوییم که حتما در ای کیس شامل باشین یا نباشین. برای ازی شما باید با وکیل مهاجرت یا مایگریشن ایجنت خود علیحده با اونا زنگ بزنین و مشوره بگیرین و بعد از او میتونین انتخاب کنین که آیا در ای کیس باشین یا نه. خود از ای کیس یا از پرونده یا از دوسیه بکشین. این مطلوب نمیشه. البته ما بعداً شاید معلومات بیشتر در این مورد بدیم، ولی اگر برنده شوه در این قسمت علیه ایمیگریشن یا علیه اداره مهاجرت امکان داره که یک مقدار پولی یا به گفته شما خساره برای از کسایی که در بازداشتگاه ماندن پرداخت شود. Yeah, so the important thing for you to do is to get your own legal advice. There's a lot of information on Maurice Blackburn's website. We can provide a link to that. It's in different languages, but it's important to find out whether it does affect you, first of all, and what the benefits and the potential risks are. So the potential benefit is that, yes, if immigration loses, then you might get some money because the court will have decided that they did the wrong thing and you should be compensated. اما رقم گفتیم چون ما دفتر ما داخل نیست در این کیس و ما شما نمیتونیم بگوییم. شما میتونین در وبسایت خود شرکتی وکالتی موریس بلکبرن سر بزنید، اونجا معلومات بیشتر بگیرین. دیگه فقط میتونیم بگوییم که بله اگر که این کیس برنده شوه از طرف امو وکالت علیه ایمیگریشن یا اگر ساده بگیم ایمیگریشن اگر ببازه، اداره مهاجرت اگر ببازه، امکان داره یک مقدار پولی برای کسانی که در این کیس شامل بودن و در دیتنشن سنتر ماندن پرداخت شود. So we're not totally sure. They say that it won't have any impact on your visa status, but I think that you won't have to pay any money if they lose. But I think it's important for you to check that and to make your own decision. و کدام فیسی نداره اگر شما بخواین یا از او کیس خارج شوین یا بخواین اگر نیستین میخواین که شامل کیس شوین، کدام فیسی نداره حتی اگر کدام. Jared, no. I'm saying if they lose, then you probably won't have to pay anything. اگر که شما اگر که بازنده هم شوند، یعنی ایمیگریشن این کیس ببرن، هم کدام شما لازم نیست کدام پرداخت شوین. I was just telling you don't have to pay even if you want to exit the case or you want to register the case either. Well, if they win, then usually part of the money that is won will go to the lawyers. So you do have to pay somehow. بله اگر ایمیگریشن ببازن، بعد اونمو شرکت وکلایی که امی کیس شروع کردن امکان دارن امو دستمزد خود یا یک مقدار پولی که اونا باید بگیرن باز میگیرن. شکر. Kate, I think there was another question about TPV and Chef. I think this will be the last one. We have 6 minutes. So someone asked, یک نفر پرسان کرده کسایی که بلده TPV و شف اپلای کرده لیکن ریجکت شده، از ناکستا مسئله از ناچ کار میشه؟ آیا همی پروسس از ناچیه چه قسم منتظر بشه باید اینا؟ So if their visa application is refused,
and they're a fast track applicant, then unfortunately their case will go to the Immigration Assessment Authority, which can only accept very limited new information, and they take about 6 weeks to make a decision on the application, just usually looking at the documents without having an interview with them. کسانی که برای ویزای 3 ساله یا 5 ساله درخواست دادن و کیسشان رد شدن، عموما کسای اونا میرن به IAA و در اونجا بسیار محدود است که نمیتونی خیلی معلوماتی که بیشتری که کسی سپورت کنه یا کسی حمایت کنه یا مدارک را بفرستی. در اونجا فقط 6 هفته در بر میگیره تا اینکه اونا تصمیم بگیرن که کس جواب یا امیرت شدنش چه رقم بوده. بعد از او در اونجا یعنی جوابش در 6 هفته میاد، یا رد میشه از اونجا یا قبول میشه. شکر. If it's refused by the IAA, then if they can show that there was a legal mistake in how the decision was made, they can maybe go to court. و اگر از اون جمع رد شد و اگر دید که کدام دلیل قانونی داشتن که نباید رد میشد، میتونن که در فدرال سرکوت کورت درخواست بدن یا اپیل کنن در اونجا. But the really bad thing is that usually in those circumstances they won't be given a bridging visa quite often, so they'll be pretty much unlawful in the community, so no rights to work. در اون سرحد باز اگر که برند در فدرال سرکوت کورت که بعضی یا اکثریت را حتی ویزای بریجینگ هم نمیدن، اونا تقریبا به طور غیر قانونی داخل استرالیا زندگی خواهند کرد. شکر. یک از دوستا پرسان کرده بود، بازم نظر من لیت آمده بود در من امزی لایف، ای بوده که برای زی کلاس اکشن دوباره میخوایم رو بگیم که برای زی کلاس اکشن هر کسی که در کمپ در استرالیا بین 27 اگست 2011 تا فبروری 2020 را بوده، اما تاریخ مشخص چند بوده؟ 25 فبروری؟ No, hang on. از 27 آگوست 2011 تا 25 فبروری 2020. صحیح. کسایی که از بین 27 آگوست 2011 تا 20 چند گفتیم ما بخیزم 25 فبروری 2020 را در کمپ بوده، یعنی شامل امزی کلاس اکشن میشه. تا 4 دسامبر 2020 را وقت دارین که نام خرا برکنین. اگر شما ایمیل نکنین در ایمیگریشن هست که در هر جای مربوطه د کورت بخشش باشه د کورت. آره، یعنی که شما حصه امزو چیز کلاس اکشن حساب میشین. یک است اول. دوم دیگه دوستا بخشش باشه درباره سیتیزنشیپ که اموتم که مو پست داده بودی که درباره دو رقم ویزا که گپ میزنی. امزو خاطر درباره سیتیزنشیپ که در این برنامه که زیاد گپ نمیزنی. Did you want to add anything, or Javid? So just one thing about the class action. So basically what the lawyers are trying to prove is that people have been kept in detention for longer than was necessary, and that they have been sent offshore when it wasn't legal to do so. Sorry, kid, I got distracted. It's a bit late now. You can repeat that. Oh gosh, cool. So what they said, yeah, I've forgotten now too. So basically what the lawyers are trying to prove is that that immigration has kept people in detention for longer than was necessary. و امی در مورد دوسیه کورت که به تازگی بین مردم خیلی چه شدن و مردم که در کمپ ماندن، دلیل ای زیادتری هستند که اونمو وکلایی که می کیس شروع کردن ای را میدانند که مردمایی که در دیتنشن سنتر یا در بازداشتگاه ماندن، پناهجویا، اونا یعنی میتونستن که بمانند، اما اونا بیشتر از وقتی که باید بماند و کیسایش پروسس میشد بیشتر از این وقت ماندن در اونجا. یعنی اینا نباید اینقدر زیاد در بازداشتگاه میماندک که یکی بیشتر روی یک طفل که در خود دیتنشن سنتر یا بازداشتگاه اونجا متولد شدک و اونا را گفتن که اینا
کیس ای اگه بررسی میشد در ظرف 2 روز بیشتر وقت نمیگرفت، باید 2 روز بیشتر اینا در بازداشتگاه نمیماند. یعنی طفلی که به خود دیتنشن سنتر به دنیا آمده بود دیگه، اما او طفل به مدت 450 روز در دیتنشن سنتر یا در بازداشتگاه با فامیل خود مانده. امیر رقم دیگه پناهجویی هم میتونستن کیسایش زودتر پروسس شود. اینا خیلی به مدت طولانی تر از وقت لازم در بازداشتگاه ها ماندن. دلیلش همین است. Okay, I want to clarify that is it for everyone who came between who were in detention center between 7th of August 2011 and February 2020? Did they have to be in detention center in Australia, or is it for people who are in detention center and that they have been sent into an offshore processing center? My that is it's any immigration detention Yep. for 2 or more days, and the reason that you were in detention is it can't be because your visa was cancelled, it can't be because your visa expired and you were living here unlawfully, or you had a ASIO, ASIO. So they had an adverse security assessment against them. There's some things that sort of make you ineligible to be part of it, but generally, for most of our clients, yeah, they'll be part of this class action. بله، اکثریت کسانی که در کمپ ماندن، چی خارج استرالیا، چی داخل استرالیا، چی حتی در کریسمس آیلند، اینا شامل از این میشن. و یک چیز دیگر هم میخواستم که بگویم، این مربوط یا کسایی هم شامل میشن که فعلا ویزای پرمننت دارن دیگه. بر از اونم نامه یعنی برای کسایی که فقط ویزای 3 ساله یا 5 ساله دارن یا بریجینگ هستن نیستن. برای ویزای دارندگان ویزای دائمی هم هستن. فقط کسانی که بین تاریخ 7 آگوست 2010 تا الی 25 فوریه 2020 در بازداشتگاه بیشتر از 2 روز یا 2 روز موندن، روز کاری. Usually what would happen with these class actions, if immigration loses, then they would usually have to pay millions and millions of dollars. So what would happen is the lawyers would then divide that money up between the people who are members of the class action. And if you're in detention for 2 weeks, you would only get a small amount of money minus the lawyer's fees. If you're in detention for 4 years, obviously you get a lot more. اما خمار پیشتر گفتیم اگر که ایمیگریشن ببازن، اونا باید پول هنگفتی بپردازن به حساب خساره برای کسانی که در بازداشتگاه ماندن. البته بستگی داره، هر کس که زیادتر در کمپ ماندن بیشتر پول دریافت خواهند کرد و کسایی که کمتر ماندن کمتر، منفی فیسی خودی و نظم وکیلایی که این کیس پیش میبرن. Shakur, I think we have to end the session here. تشکر دوستا، بخشیشم باشه از خاطر از که اولا تمام سوالا که شاید جواب دادن نشده باشه و دویم دیگه در اینجا که سوالا جواب داده شده، انشالله می ریکوردینگ ختم شد دوباره که ویدیو رو بینگرنین. و سویم دیگه اگه میخواین قد خانم کیت کسته در تماس شنین، باز میتونین امو صفحه کسته مسیج بلین. اگه میخواستیم خود خانم که جکسن کسته مشوره قانونی بگیرین در قسمت ایمیگریشن، این کار رو میتونین. و دویم دیگه ایه که بعضی سوالا دوباره ریپیت شده بود، همزو خاطر لطفا دوباره ویدیو رو کسته بینگرنین. Kate, do you want to add anything else before we end the session? Yeah, just one thing with partner visas. So a lot of people have older children who are over 18, and there's a risk that these are from the cases that were lodged, in 2012, 2013, usually. So it's really important that you provide evidence that the children are still dependent, because particularly the cases that are processed in Dubai, they're often very suspicious that the children are working or married or engaged and not dependent. So it's really, really, really important that you provide evidence that they're 100% dependent on the sponsor and primary applicants, and that you also
and that when they do phone interviews, for example, if the case officer wants to test their English and they can't speak any English and they've been, their documents say they've been studying English for 10 years, that's obviously a bit of a problem. So it's just something that you've got to really think about if you've got older children. ولی یک معلومات اضافی بیشتر در مورد ویزاهای پارتنر، خصوصا کسانی که سالهای 2013 یا 12 یا 14 یا 15 درخواست دادن برای ویزای پارتنر برای فامیل خود و اولادایشان بالغ سن شدن. این کدام مشکل نیست اگر اولادایشان بالغ سن شده، ولی باید ثابت کنن اگر که اونا شامل کیس هنوز هم هستن و شرایطش هم میتونن پر کنن، باید ثابت کنن که با مدارک ثابت کنن که اونا کلا متکی به والدین خود بوده و دیگه ازدواج نکردن، اگر نکردن یا نامزاد نکردن یا مستقل نشدن، باید مدارک پیش کنن یا بفرستن تا یک اونا شامل کیس بمانن و اونا را از کیس خارج نکنن، البته کسانی که شرایطش دارن. تشکر. دوستا سیشن را منجی اند منی ختم منی. یک ریزه مسیج از طرفی ما خود ما میخواستم بگیم کسایی که در اندونزی است، ما میتونی بفهمی کسایی که تشویش داره، مثلا خیلی دیر مدت در اونجا منده، مثلا کسا مساج پیش نموره، کسایی که در ایندیا یا پاکستان است، در تمام جای است، و میتونی درک کنی واقعا چقدر سخت است و ما امیدوار است بعضی آگه زیاد مذهبی انشالله کسته فهمیدی ما دعا منی برای ازنا که اونا کسته انشالله کارا مرش کسته زود پیش بره، و یا حتی کسایی که منجی منده بریجینگ است یا مثلا 3 سال 5 ساله داره یا بعضی پرمننت است اما سیتیزن خود نگرفته، ما امیدوار است که اونا هم کسته انشالله ما چیزی که آرزو داره انشالله کسته در زود برسه. Kate and Joey, do you want to add anything before we end? فقط در مورد نقش خود دمی سیشن امروز که بیشتر خودت هم گفتی اکرم، شاید برای بعض کسا کم جالب باشه، ما مستقیم به حیث ترجمانی در این سیشن نبودم، مأمور همکاری خانم کیت هستم و بعضی گواره امکان داشت که شاید بعضی قسمت ها زیادتر گفته باشم و کمتر گفته باشم. تشکر و تشکر اکرم از شما به خاطر که این مصاحبه بگیم یا معلومات بگیم که معلومات آنلاینی را شما برنامه‌ریزی کردین و تا باشد کمکی برای کسانی که برایش کمک برسن. نه انشالله که تاون دوست ازی اگه چیز هر معلومات که نیاز داشته که گرفته باشه، چون تقریبا 2 ساعت کسته درباره بعضی از ویزاها کسته گبز دی، اگه بازم نگرفته متاسفانه باید امیر ادمیج خلاص کنی. 2 ساعت تقریبا خیلی زیاد شده. تو این دیگه مشکلات تکنیکی هم بوده که بعضی سوالا را اگه شما سوال کردین ما اینجا تا ورتوق منو و کسته خلاص میشه دوباره پس کی نمایم، زو خاطر خیلی سخت است که تمام سوالا را مناش که اصلا ما تنیستم مناش کسته کوشش کرده که سوال کنی دیگه. و تشکر دیگه، باز انشالله کسته توق کنی که اگه برنامه دیگه میتونی داشته باشی یا نه. Yeah, I just wanted to say, to echo what you said, Akram, that, we understand how difficult it is for so many people, and that's the reason why, we're providing this support to you. But yeah, I think it's really important that the community recognises what the Australian government prioritises. So unfortunately, they prioritise people with skills, work experience, people who can come and work and speak English and pay lots of taxes. So, it's really difficult when, you don't meet those criteria. But I think that the community is starting to understand a bit more about how to advocate for their needs. And we hope that, together we can try and change some of the policies and make them a bit more fair. و آخر بخشش باشه یکم اگه دیگه منده. Oh yeah, sorry Javid, go ahead, yeah. اکرم اگر خودت یاد مانده ترجمه کنی خوب میشه، بخاطر که من دیسترکت شده بودم که این سیشن چه رقم اند کنم که بیشتر I actually was thinking something else. دوستا بخشش باشه، انجمن شمامه دمزی قسمت کسایی که هر رقم باشه، مثلا دمزی قسمت هر قدر که ما میتونی کوشش منی که
کسایی که رفیجی هایی که در اینج باشه در اندونزی بوده کمک کرده تقریبا. باز انشالله دمی قسمت کسته فردا صبح کسته قد آقای جولیان هیل که فدرال ام پی میشه قد از بروس است موقع دزدان کسته انشالله کسته گپ میزنه امی مسئله بریجینگ ویزا را، مسئله کسایی 3 ساله 5 ساله داره، مسئله کسایی که از طریق کشتی هم ده اینا را کسته چرا کارا را پس مینداخته کوشش منه که از طرف شما ادوکیت کنه که اونا کسته بیتنه در پارلمنت امی آواز شما را کسته بیتنه برسندنه و انشالله کسته در این قسمت مو همیشه در پشت در بیکگراند بوده. البته صحیح بعض مثلا همیشه کسته نشان نمیدن در من فیسبوک پیج، لیکن اصل در پشت سر مو همیشه کسته کوشش منی که شما را حمایت کنی کمک کنی. خب I think we have to end it here. تشکر دیگه. انشالله موفق باشین دیگه.